به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان. محمد مهدی ربانی هستم، مدیر مسئول مجله خلاقیت و مؤسس پلتفرم آموزشی ویدان. خیلی خوشحالم که با شما همراه هستم و در رابطه با استراتژی های کسب ثروت با شما صحبت میکنم. اگر خاطرتون باشه چندین استراتژی ثروت ساز و خدمتتون عرض کردم. سعی کردم که بسیار خلاصه صحبت بکنم و استراتژی های قدرتمندی و که سالها در دوره های مختلف بین المللی از جی آبراهام، دن کندی، برایان تریسی، جک کنفیلد، تونی رابینز و اساتید مختلفی که حالا اینا اساتید معروف هستن و اساتید غیر معروف دانشگاهی در دانشگاه اسپانیا، دانشگاه سوئیس و دانشگاه‌های مختلف دیگه‌ای که تحصیل کردم خدمتتون جمع کردم. البته توی پرانتز بگم که این نکات کاربردی هستن، یعنی فقط آموزش هایی که من دیدم و به شما ارائه نمی‌کنم، استراتژی هایی رو فقط اینجا ارائه میکنم که در دنیای کسب و کار کشور اون جواب داده. یعنی یا خودم در کسب و کارهای شخصیم استفاده کردم یا به عنوان مشاور که بودم در شرکت های مختلف اینها رو آزمایش کردم. اینا پس استراتژی هایی هست که آزمایش خودشو پس داده و شما چند تا از این استراتژی رو تنها به کار بگیرید، اونایی که به کسب و کار خودتون میخوره، میتونید به مقادیر عظیمی پول وارد کسب و کارتون بکنید. پس دقت کنید روی این استراتژی ها، فکر بکنید و تمام تلاشتون رو بذارید که این موضوعاتی که من بیان میکنم و توی کسب و کارتون بیارید. مثلا این درس رو گوش میکنید، میگی که حالا با توجه به این نکاتی که در این درس آموختم در صنعت من چیکار میشه کرد؟ من چه تغییری میتونم در کسب و کارم ایجاد بکنم که از این استراتژی استفاده بکنم؟ دوستان عزیز، امروز یک استراتژی دیگه میخوام خدمتتون عرض بکنم که با این استراتژی حتی اگه کسب و کاری نداشته باشید میتونه یک نقطه شروع خوبی باشه. خود من اکثر کسب و کارها یا استارتاپ های جدیدی که راه اندازی کردم و از این روش استفاده کردم. پس با من همراه باشید که یک استراتژی دیگه ثروتساز خدمتتون ارائه بکنم. امیدوارم که به کارتون بیاد و مثل من که ازش استفاده کردم و تونستم یک موفقیت بزرگی ایجاد بکنم در کسب و کارم، شما هم بتونید استفاده کنید. پس با من همراه باشید تا با یک استراتژی جدید بتونیم کسب و کارتون رو پر رونق‌تر و توسعهش بدیم، کسب و کارتون رو و پولسازترش بکنیم. خب دوستان من، استراتژی امروز در رابطه با این هست که شما باید یک دسته‌بندی یا بهش میگن کتگوری، یک دسته‌بندی خاص در بازار برای خودتون ایجاد بکنید. اکثر افرادی که کسب و کار را میندازن دنبال این هستن که ببینن بقیه چیکار کردن و دنبال روی اونها باشن. پس بیشتر افرادی که کسب و کار راه میندازن فقط از آنچه که دیگران در بازار انجام میدن پیروی میکنن. فالوور هستند، رهبر نیستن. پس چی هستن؟ فالوورن، لیدر نیستن در بازار. میبینن بقیه چیکار کردن توی اون صنعت، میرن همونو کپی برداری میکنن. این صحیح نیست دوستان. اون پول زیادی برای شما ایجاد نمیکنه. اگر در فکر راه اندازی یک کسب و کار جدید هستید، این که کپی بکنید، ببینید یکی اومده تاکسی اینترنتی زده، شما هم بیایید همون رو انجام بدید. یکی اومده خدمات دهی آنلاین زده که مثلا اگر لباسشویی، یخچال، هر چیزی خراب شد بیاد در محل با توجه به استفاده از یک اپلیکیشن بیاد در محل تعمیر کنید. شما برید همون رو کپی بکنید. این جواب نمیده. اگرم جواب بده مقادیر عظیمی پول روانه کسب و کار شما نمیکنه. شما فالوور یا پیرو هستید. چیزی که من میخوام در این جلسه خدمتتون عرض بکنم اینه که حتی در یک بازار شما میتونی یک کتگوری خاص برای خودت ایجاد کنی، در یک بخش خاص رهبر بشی. یعنی احتیاجی نیست در کل بازار تلاش بکنی و بری هر کاری که دیگران انجام میدن تو بری بهترش انجام بدی. خیلی سخته. چیزی که راحته اینه که تو بیای یک قسمت خاص از بازار رو بگیری و یک پاسخ خاص بدی و برای خودت یه دسته جدید ایجاد بکنی. در اون دسته جدید تو یک رهبر خواهی بود و احتیاجی هم نیست از دیگران کپی برداری بکنی. خودت یک رهبری. یعنی چی؟ یعنی ممکنه دیگران بیان حتی پیروی بکنن از تو.
چی کار باید کرد؟ راه و روشش چیه؟ حالا این موضوع مهمیه، ولی روش اجرایی و کاربردیش چیه؟ روش اجراییش دوستان استفاده از USP یا پیشنهاد فروش منحصر به فرد هست. این خیلی مهمه. یا نقطه فروش منحصر به فرد قدیما بهش میگفتن Unique Selling Proposition، قدیما چی میگفتن؟ Unique Selling Point. ولی میخوایم ببینیم این چی هست، پیشنهاد فروش منحصر به فرد چیه. دوستان من اینو کامل توضیح دادم در چندین جلسه، نه حتی یک جلسه، در دوره بازاریابی، ولی با توجه به اینکه ممکنه به هر دلیلی شما اون دوره رو شرکت نکرده باشین یا نکنین، من اینجا هم یه توضیح مختصری میدم. چرا؟ چون پایه این استراتژی درس امروز ما همینه که شما بتونی یه دونه USP برای خودت بسازی و اگر میخوای یه کسب و کار راه بندازی باید حواست باشه به پیشنهادهای فروش منحصر به فرد دیگران. اگر حواستو جمع بکنی میتونی ایده های نابی پیدا بکنی که میتونه برات هزار نقطه شفاف و نقطه قوت بسازه در کسب و کارت و بتونی از نقاط قوتت استفاده بکنی برای اینکه فرصت‌های روبروت از بالقوه بودن به بالفعل بودن تبدیل بکنی. یونیک سلینگ پروپوزیشن چی هست دوستان؟ یونیک سلینگ پروپوزیشن یا USP از این به بعد بهش میگیم برای اینکه طولانی نباشه، یک راه برای توضیح موقعیت شما در برابر رقباست. اگر بخوای خودتو متمایز بکنی از رقبا چی میگی؟ اینو بهش میگن یونیک سلینگ پروپوزیشن. البته یه راهشه. یه راه دیگهش چیه دوستان؟ این هست که برای خلاصه کردن یکی از مزایای عمده کسب و کارت چی رو به کار میبری؟ یونیک سلینگ پروپوزیشن. یعنی چی؟ یعنی چه چیزی در محصول تو خاص هست؟ چه چیزی خیلی همه توجه بهش میکنن؟ این میشه یونیک سلینگ پروپوزیشن تو. چه فایده اساسی در کسب و کار تو هست یا محصول تو هست؟ این میشه USP شما. پس فکر بکنید و جواب بدید. ببین چه مزایای منحصر به فردی هست که توسط شما یا خدمات شما یا محصول شما یا برند شما به مشتری ارائه میشه و قادره که شما رو از رقبا جدا بکنه. یادداشت کنید، استاپ بکنید فایلو و بنویسید که چه مزایایی شما دارید، چه مزایای منحصر به فردی دارید که شما رو از دیگر رقباتون جدا میکنه. چه فایده خاصی به مشتری میرسونید که دیگران نمیرسونند. اینو یادداشت کنید. دوستان USP شامل یکی از ویژگی‌های خاص محصولتونه که بیشتر به نظر میرسه. نگاه بکنید به محصولی که ارائه میدید یا نگاه بکنید به خدماتی که دارید ارائه میدید، ببینید چه چیزی متفاوت‌تر از رقباست. چه چیزیه؟ نگاه بکنید چه چیزی شما ارائه میکنید که یک منفعت منحصر به فرد به مصرف کننده منتقل میکنه. اگر شما USP خودتون رو پیدا نکنید، اصلا توی تبلیغات نمیتونید موفق بشید، توی فروش نمیتونید موفق بشید، در توسعه محصول نمیتونید موفق بشید. دوستان یه نکته خدمتتون عرض بکنم. دنیا تغییر کرده، شرایط بازار تغییر کرده، تکنولوژی اومده و از لحاظ سیاسی، از لحاظ اجتماعی، همه چیز در طوفان تغییرات دارن تخریب میشن، دیسراپت اتفاق میفته. ما باید چی کار بکنیم؟ دیگه استراتژی های قدیمی مایکل پورتر یا استراتژی هایی که مثلا توی دانشگاه ها درس میدادن که نمیتونه جواب بده. اگه جواب میداد برای شرکت نوکیا یا بلکبری جواب میداد. چرا نوکیا از بین رفت؟ رهبر یک بازار بود. چرا بلکبری از بین رفت؟ اینا چه دلیلی داره؟ مگه اونها استراتژی های مثلا پورتر رو نمیدونستن؟ مگه اینها اون فریم ورک ها، اون تولز ها و اون ابزارهای مدیریتی رو بلد نبودن؟ چرا دوستان؟ اونها اساتید مدیریت هستن، اونجا مشاور بودن، اساتید مدیریت جهان. فقط موضوع اینه که تغییر کرده. استراتژی های قدیمی نمیتونه مشکلات جدید رو حل بکنه و شما نیاز به دیدگاه های جدید دارید. یکی از همین دیدگاه ها همین بحث یونیک سلینگ پروپوزیشن هست. شما باید بدونی که چه تفاوتی، چه تمایزی با رقبات داری
و چه چیزی باید خیلی خیلی براق باشه در محصولت. براق بودن یعنی چی؟ دیدین تو خیابون رد میشیم یه سکه افتاده، چه چیزی برق میزنه؟ اون براق بودن هست که مشتری‌ها رو توجهشون رو جلب میکنه. شما باید همچین چیزی در کسب و کارت داشته باشی. پس شما باید بیای ببینی که به صورت خلاقانه فکر بکنی، جلسه بذاری با همکارات، ببینی چه چیز خاصی داری در کسب و کارت، در محصولاتت، چه چیزی شما رو متمایز میکنه از رقبات و حالا چطور میتونی اینا ارائه بکنی به بازار. این میشه USP شما. و حالا همه جا اینا باید جار بزنی، داد بزنی که USP شما این هست. مثالش مثلا توی والمارت دوستان، والمارت یه فروشگاه زنجیره‌ای هست، مثالش اینه، همه جا داد میزنه، میگه من USPم رهبری هزینه هست، من ارزان فروش هستم و همه جا داد میزنه. از اون طرف اپل USPش چی هست؟ میگه که من ارائه کننده سادگی در تکنولوژی هستم. یعنی تکنولوژی انسانیش میکنم برای شما، یعنی پیچیده ترین تکنولوژی ها رو برای شما استفادهش رو راحت میکنم. این USPش هست دوستان. نمیاد بگه قیمت من پایینه، نمیگه من تنوعم بالاست، نه، میگه من بهترین تکنولوژی های روزو میام انسانیش میکنم براتون که شما بتونید راحت استفاده بکنی. پس بنابراین شما هم باید یه USP خاص داشته باشی. این همه مثلا میان کپی میکنن از هم دیگه، جواب نمیده دوستان. هیچ موقع نمیتونیم مولتی میلیاردر بشیم وقتی که فقط کپی میکنیم. موقعی که خودمون رو متمایز میکنیم از دیگران، اون موقع است که میبینیم که مولتی میلیاردر میشیم. پس شما وقتی که همه دارن مثلا میرن سخنرانی میکنن و کلاس حضوری میذارن، تو برو روی کلاس غیر حضوری تمرکز کن. وقتی که همه میرن روی فروش مبلمان در شوروم و فروشگاه‌های بزرگ تمرکز میکنن، تو برو فروش مبلمان رو در اینترنت تجربه بکن. وقتی که همه دارن به صورت عام میفروشن، تو برو اختصاصی سازی بکن، یعنی برای هر مشتری یک محصول خاص. یعنی این که تو برو ببین چه بازاری الان درگیره، تو برو یک کاتگوری جدید تو همون بازار ایجاد بکن که خودت بشی توش رهبر. این موضوع کامل درس امروز ماست. پس بیا یک کاتگوری، یک دسته خاص برای خودت ایجاد بکن. این مهمه دوستان. برای چی در رابطه با USP حالا صحبت کردم؟ موضوع درسمون رو پس فهمیدید که در رابطه با اینه که شما یه دسته خاص ایجاد کن در بازار، خلاف جریان حرکت بکن و در اون نقطه بیا رو خودت کار بکن که رهبر اون بازار بشی. حالا USP برای چی گفتم؟ دوستان USP میتونه بر اساس تقریبا هر چیزی بیان بشه، مثلا قیمت، محصولتون، برندتون، ویژگی خاصی که دارید، اون پوزیشن یا موقعیتی که دارید، فایده خاصی که ارائه میکنید، یه چیز میشه گفت که قابل توجه. در رابطه با همه چی میشه یه USP در آورد. ولی میخوام اینو بگم، حالا برای چی من اینو بسلش کردم به موضوع درسمون؟ USP من کاملا در دوره تسلط بر بازاریابی توضیح میدم. برای چی مربوطش کردم به درس امروزمون؟ برای اینکه کسایی که کسب و کار ندارن یا دارن میخوان یه کسب و کار جدیدی راه اندازی بکنن، یکی از راهها، دوستان این فوت کوزه‌گری خود من هست که دارم اینجا ارائه میکنم خدمتتون، یکی از راههای کشف فرصت اینه که یه مقدار حساس بشی، یه مقداری نگاه بکنی دور و برت، ببینی کسب و کارهایی که وجود دارند آیا USP دارن برای خودشون یا نه، آیا برای خودشون یک فایده متمایز کننده تبیین کردن یا نه. این خیلی مهمه دوستان. ببینید آیا افرادی که دارن کار میکنن، مثلا شما تو صنعت رستوران میخوای وارد شی، ببین آیا رستوراندارهای موجود یه USP خاص دارن و اگر ندارند شما میتونی فکری بکنی روش. آیا میتونی یه USP خاص برای اون صنعت ایجاد کنی؟ در صنعت بیمه همینطور، در صنعت بانک یا فینتک یا هر چیز دیگه همینطور. ببین آیا کسایی که دارن کار میکنن این همه
کسب و کارهای جدید آیا یه یونیک سلینگ پروپوزیشن دارن یا خیر؟ اگه ندارن یه فرصت برای تو میتونی روش فکر بکنی، میتونی ایجاد بکنی. پس بشین ببین چه راهی وجود داره که بتونی یونیک سلینگ پروپوزیشنی ارائه بکنی که اون کسب و کار رو بهبود بدی. بعدی میشه ایده. پس ایده های پولساز بخوایم به صورت علمی به شما بگیم چطور ایجاد میشن، اینه که شما حساس بشید رو کسب و کارهایی که هستند و ببینی آیا یونیک سلینگ پروپوزیشن خاصی دارند یا نه. وقتی که به این فکر بیفتی خیلی ها رو میبینی ندارن، هنوز هر کدومشون دارن کپی هم دیگه انجام میدن میرن جلو و هیچ نقطه تمایزی ندارن با دیگران. تو میتونی سازنده اون نقطه تمایز باشی و میلیاردر بشی. خیلی راحته دوستان. نگاه بکن به اطرافت، ببین که کیا چی دارند و کیا چی ندارند. آیا کسب و کارهایی که اطرافت میبینی آیا یک یونیک سلینگ پروپوزیشن خاص دارند یا ندارند و آیا راهی وجود داره که تو اونا رو بهبود ببخشی یا خیر؟ و این میشه نقطه شروع شما. این فوراً شما رو از رقبا جدا میکنه، اصلا از رقابت میکنه شما رو. میدونیم بیشترین انرژی ما کجا طلب میشه؟ بیشترین خون از بدن کسب و کار ما کجا ریخته میشه؟ توی رقابت. اگر ما در یک بازار خالی از رقابت فعالیت بکنیم که انرژیمون هدر نمیره دیگه، راحت هر قیمتی میخوایم میذاریم، راحت میتونیم اونجا رو فتحش بکنیم، کل بازار رو برای خودمون بگیریم. ولی وقتی در بازار ما 1000 تا رقیب هست، ما بیشترین انرژیمون صرف این میشه که رقبامون رو ساکت بکنیم، با رقبامون بجنگیم. دیگه نوآوری نمیتونیم بکنیم، دیگه نمیتونیم در کسب و کار خودمون ایده ایجاد بکنیم، خدمات بهتر ارائه بکنیم، وفادارتر بکنیم مشتریانو. همش داریم تو جنگ قیمتیم، از اون ارزونتر بده، اون یکی ارزونتر میکنه، دوباره ما گرونتریم، باید قیمت اونو بکشیم پایین و هر روز مشکل و مشکل و مشکل. این ایده امروز اون گرچه پیچیده هست دوستان، جدی بگیرید، چون نقطه شروع بسیاری از کسب و کارهای خود من بوده. وقتی که من ویدان رو شروع کردم با همین روی کرد شروع کردم. دیدم که خب صدها استاد دارن صحبت میکنن، سخنرانی میکنن، معروف هستن. خب من دیگه چجوری بیام بین اینها و برای خودم یک یونیک سلینگ پروپوزیشن ایجاد بکنم؟ دیدم هیچ کدوم برای خودشون یه چیز متفاوت و متمایزی ندارن، همه از روی همدیگه دارن کار میکنن و شبیه به هم هستن. من اومدم گفتم اگه یک پلتفرمی باشه که همه اساتید بتونن روش درسشونو بذارن، من خاص میشم. من یک حالا یونیک سلینگ پروپوزیشن دارم، من خودم رو جدا کردم از رقبا و همه رقبا شدن دوستان من. خب به جای اینکه بجنگم، به جای اینکه خونریزی انجام بشه در اقیانوس قرمز. برای چی میگم اقیانوس قرمز؟ چون وقتی خونریزی میشه آب قرمز میشه دیگه. رفتیم توی اقیانوس آبی، اقیانوسی که آرامش توش هست، کسی با کسی نمیجنگه چون خیلی بزرگه و فقط هم برای ماست. پس این نکته رو داشته باشیم. تو داروسازی گیاهی هم که وارد شدم همین بود. اگه من میخواستم برم تو داروسازی شیمیایی، به نظرتون بزرگای بازار میذاشتن من بچه دانشجو مثلا وارد صنعت داروسازی بشم؟ نه بابا، اونجا یک اقیانوس قرمزیه که خونریزی توش و اولا اون بچه ها صدمه میبینن، اون تازه واردها، و بنابراین من رفتم توی یه جایی که کسی هنوز USB خاصی نداره، نمیدونه میخواد چیکار کنه. داروسازی های گیاهی موجودم نمیدونن میخوان چیکار بکنن. من از اول اومدم گفتم ما میخوایم داروهای گیاهی تولید بکنیم که اثردهیش از داروی شیمیایی بالاتره. یک یونیک سلینگ پروپوزیشن. همین، به همین راحتی. تا آخرم میدونیم میخوایم چیکار کنیم. پس داروهای گیاهی ما میسازیم در شرکت دیموند که چی هست؟ اثر بخشیش از شیمیایی بالاتر باشه. پس گروه تحقیق و توسعه اون هر دارویی ارائه میکنن، ما با این میسنجیم آیا اثر بخشیش از داروی شیمیایی موجودش بالاتر هست یا نه. اگر بود تولیدش میکنیم، نبود فیل میره کنار. پس دوستان عزیزم، چه کسب و کاری دارید شما؟ چه ندارید؟ اگه دارید بشینید و یک یونیک سلینگ پروپوزیشن براش درست کنید. اگر نداشتید توجه کنید، بشینید با دوستانتون، همکارانتون، شرکاتون بگیم واقعا ما یونیک سلینگ پروپوزیشنمون چیه. بانک‌های کشور نگاه بکنید چه چیز خاصی دارن، چه یونیک سلینگ پروپوزیشن خاصی دارن.
خیلیاشون ندارن، همه کپی هم هستن. بعضیاشون حالا اومدن ایجاد کردن و خب موفق‌تر از بقیه هم هستن. در صنعت بیمه چی؟ صنعت بیمه هم همینطور. در کسب و کارهای کوچیک چی؟ رستوران ها چی؟ اون هم همینطور. سایت ها چی؟ حتی پرسونال برندینگ. دوستان، استاد ما درباره پرسونال برندینگ صحبت میکرد سالها پیش. میگفت پرسونال برندینگ از USP شروع میشه. شما اگه میخوای خودت هم برند بشی باید یک USP داشته باشی برای خودت. پس دوستان عزیزم دقت کنید، این درس ممکنه احتیاج باشه که شما بیش از یک بار گوش بدید، چون خیلی مهمه. اگه یونیک سلینگ پروپوزیشن ندارید باید تا قبل از درس بعدی یونیک سلینگ پروپوزیشن خودتون رو ایجاد بکنید. یه تغییر ساختاری در کسب و کارتون میخواد، فقط یه جمله نیست بنویسی رو کاغذ. اگر نداری باید ایجادش کنی، باید متمایز بشی و این باید ساختار کسب و کارتو عوض کنی. ممکنه فرایند کسب و کارتو، ممکنه نحوه ارائه فعالیت خدماتتو عوض بکنی. پس بنابراین اگر نداری درست کن. دو، اگر اصلا کسب و کاری نداری، با توجه به این درس نگاه بکن چه کسب و کاری هست دور و برت که تو نقطه قوت داری، میتونی توش فعالیت بکنی و دیگران توش یونیک سلینگ پروپوزیشن ندارن. ببین تو چجوری میتونی بهبودش بدی، اون میشه کسب و کار ثروت ساز تو. دوستان، استراتژی که امروز میخوام عرضه بکنم ممکنه بگین که این به درد کار ما نمیخوره، در صورتی که من در سنتی ترین کسب و کارها هم وقتی از این استفاده کردم خیلی خوب جواب گرفتم و دوستان من، همکاران من میدونن که در کسب و کارهایی که من حضور دارم اصرار زیاد میکنم روی این که این کار انجام بشه. حالا این استراتژی اینقدر مهم چیه، اینکه اینقدر من روش تاکید دارم چی هست که هر جایی که میرم، چه مشاورم چه شرکت داروسازی، اولین کاری که گفتم بچهای بازاریابی و روابط عمومی انجام بدن این استراتژی هست. به نظرتون چی میتونه باشه این استراتژی که من اسمشو گذاشتم استراتژی پولساز؟ چی هست دوستان؟ ارسال خبرنامه به مشتریان. این یکی از استراتژی هایی هست که شاید 100 سال در دنیا داره انجام میشه. در کشور ما هم کماکان انجام شده ولی نه خیلی قوی. دوستان، هنوز که هنوز در دنیا ارسال خبرنامه یکی از استراتژی های بزرگ ثروت سازه. استراتژی ارسال خبرنامه به چه شکل هست؟ آیا در کسب و کارهای سنتی هم ما میتونیم استفاده کنیم؟ بله میشه دوستان. شما وقتی در کسب و کارهای سنتی هم هستید که در اینترنت حضور ندارید، که این البته اشتباهه، حتی سنتی ترین کسب و کارها میتونن در اینترنت حضور داشته باشن، ولی به هر حال شاید دلایل خاصی دارید که حتی در اینترنت حضور ندارید، شما باید به صورت فیزیکی خبرنامه ارائه بدید. و جالبه بدونید بسیاری از خبرنامه‌هایی که در کشورمون به نام خبرنامه داره کار میشه اینا اصلا ارزش خبرنامه نداره. خبرنامه اینطوری هست که در رابطه با ما فقط نباید باشه. بعضیا چون اسم این خبرنامه هست فکر میکنن که شما باید از اول تا آخر خبرنامه رو مطالب و محتوایی که مربوط به خودمونه بنویسیم، در صورتی که اینجور نیست. خبرنامه برای مشتریه. خبرنامه باید چیزی باشه که به مشتری کمک بکنه، چیزی باشه که ارزشمند باشه برای مشتری. اینکه عکس مدیر عامل روش باشه، بعد توش عکس هیئت مدیره، بعد عکس نمیدونم شعبات ما، بعد عکس افتتاح فلان چیز، عکس آموزش نمیدونم خوشخطی کارکنانمون باشه. این به چه درد مشتری میخوره دوستان؟ آیا فکر کردین تا حالا روش؟ این همه شرکت پولهای میلیاردی دارن هزینه میکنن، کاغذهای گلاسه رنگی، در صورتی که در دنیا میگن اصلا کاغذ گلاسه نباید باشه، اصلا تا بهتر رنگی هم نباشه. حتی خبرنامه باید محتوای ارزشمند داشته باشه، محتوایی که کمک بکنه به مشتری، نه اینکه محتوایی باشه که همش پیام مدیر عامل، نمیدونم افتتاح فلان چیز، جشن نمیدونم فلان چیز. اینها اشتباه دوستان. یکی از قوی ترین راه های ارتباط با مشتریان فعلی و تو پرانتز بگم بالقوه کیا هستن؟ پراسپکت ها، کسایی هستن که ممکنه مشتری شما بشن ولی هنوز مشتری شما نشدند، ما بهشون میگیم پراسپکت یا مشتری بالقوه. پس یکی از قوی ترین راه های ارتباط با مشتری فعلی و بالقوه شما ارسال خبرنامه است. و نکته مهم که اول کار بهش اشاره کردم اینه که خبرنامه برای مشتریه نه برای ما. بنابراین باید از نظر مشتری ارزشمند باشه، نه اون چیزی که ما خوشمون میاد. بله ما خوشمون میاد عکسمون رو ببینیم، ما خوشمون میاد مثلا ساختمونمون رو که جدید راه اندازی کردیم مثلا عکسش رو ببینیم. بله من خوشم میاد به عنوان مدیر عامل، ولی مشتری آیا خوشش میاد؟
شما باید محتوایی بذاری که مشتری کیف میکنه از خوندنش و اون باید منتظر باشه برای خبرنامه تو، نه اینکه وقتی براش ارسال شد بندازی یه گوشه. پس خیلی کار شما سخت شد. البته اگه یاد بگیرید کار راحت میشه و اگه نکاتی که من در این جلسه خدمتون عرض میکنم و به کار بگیرید، خبرنامه یه کار راحتی میشه برای شما و پولساز. دوستان باورتون نمیشه که ممکنه تا 1000 برابر هزینه‌ای که صرف تولید محتوا برای خبرنامه‌تون میکنید ممکنه برای شما به دست بیاد. این چه استراتژی پولسازی هست که ما ازش بیخبریم و استفاده نمی‌کنیم، فکر می‌کنیم تاریخش گذشته. نه دوستان، شما باید در خبرنامه اطلاعات به روز رو بذارید، اخبار صنعت، نه فقط اخبار خودتون، اخبار صنعتی که شما توش دارین فعالیت می‌کنید، اخبار صنعتی که مشتریتون توش داره فعالیت می‌کنه باید توش باشه که بتونه کمکش بکنه، آگاهی بخش باشه. محصولات یا خدمات جدیدی که ارائه کردید، خب مشتری قبلی شما خیلی خوبه براش که بدونه چه محصولات جدیدی دارید، چون بهترین خریدار برای محصولات یا خدمات جدید شما مشتریای قبلی شما، پس باید اطلاع بهشون بدید. دیگه چی باید بذارید توی خبرنامه دوستان؟ محتوایی مؤثر و آموزنده. یعنی باید محتوایی بذاری که مشتری یه چیزی یاد بگیره، سودآوری در زندگی شخصیش یا کسب و کاریش رشد بکنه. موضوع دیگه‌ای که باید توجه بکنید تو بحث خبرنامه، متن باید غیر رسمی باشه. اکثر خبرنامه‌هایی که الان در کشور ما استفاده میشه، ایجاد میشه، بیشتر بانک‌ها و بیمه‌ها و اینها انجام میدن، شرکت‌های خیلی بزرگ، که من حرفم اینه که کسب و کارهای کوچک هم باید خبرنامه داشته باشن. اکثرا از زبان فوق رسمی استفاده میشه، انگار مثلا وزارتخونه یا نمیدونم اقتصاده، در صورتی که متن خبرنامه هر چی غیر رسمی تر و خودمونی تر باشه بهتر جواب میده. چرا؟ چون به مشتری، در ذهن مشتری تصویری از شما میسازه که انگار قابل دسترستر هستید، راحت‌تر میتونه با شما ارتباط برقرار کنه و دوست بشه. بنابراین خبرنامه رو از حالت رسمی بیارید بیرون، خبرنامه رو از اینکه عکس‌های رسمی بذارید توش بیارید بیرون، یه مقدار عکس‌های جالب و جذاب مثلا خنده‌دار هم بذارید توش، هیچ اشکالی نداره دوستان. میتونید 10,000 تا مثلا خبرنامه، اگه سنتی دارین کار میکنید، اگر کسب و کارتون البته خیلی نیچ مارکت یعنی خیلی خاص هست و در یک گوشه بازار دارین کار میکنید، نمیخواد تعداد زیادی چاپ بکنید، میتونید تعداد 1000 تا چاپ بکنید، 500 تا چاپ بکنید برای مشتری های فعلی و مشتری هایی که ممکنه آینده جز مشتری های شما باشن ارسال کنید، پراسپکت ها، لید ها، برای اونها ارسال بکنید و بقیه‌شو فایلشو به صورت PDF میتونید در اینترنت به صورت ویروسی پخش بکنید. این خیلی کمک میکنه که شما به سرعت شناخته بشید. این کمک میکنه که به مشتری هی بگه شما هستید، در لایه‌های بالای ذهن مشتری قرار بگیرید. اینا نکاتی که شما باید در نظر بگیرید. وقتی که شما خبرنامه میفرستید میگن این تو این شرایط اقتصادی هم فعاله، شرکت قوی هست، شرکت با اعتباریه، اعتبارش بالاست، ما هم باش کار کنیم خیلی خوبه. پس باید مرتباً به اونها بگید که چی کار میکنید، چه کارهای جدیدی دارید ارائه میکنید، چه نوآوری هایی دارید و چه پیشنهاداتی دارید که زندگی مشتریانتون رو بهبود بدید یا کسب و کارشون رو بهبود بدید. پس قبلا چی کار میکردید و حالا چه چیزهای دیگری انجام میدید. 2 تا شاخه شده، یکی این که قبلا چه کارهایی انجام میدادید، دستاوردهاتون چی بوده و نظر مشتریای قبلی درباره شما چی بوده. گفتم این خبرنامه مربوط به شما نیست، مربوط به مشتریه. پس بیاین داستان مشتریاتون رو بنویسید که چطور اومدن استفاده کردن از محصول یا خدمات شما و زندگیشون یا کارشون رشد پیدا کرد، بهتر شد، راحت‌تر تونستن زندگی بکنن، کیفیت زندگیشون رو بردیم بالاتر یا سودآوریشون رو بردیم بالاتر. بیاین داستان اونها رو بنویسید، با اونها مصاحبه بکنید و متن چی؟ غیر رسمی. و غیر از اون چه کارهای جدیدی میتونی ارائه کنی؟ پس یکی مال قبل، یکی مال بعد. چه چیزهای نوآورانه ایجاد کردید؟ چه کسب و کارهای جدیدی رو اضافه کردید؟ به چه افراد دیگه‌ای اضافه تر میتونید خدمات رسانی بکنید؟ یا به مشتریای قبلیتون چی کار میتونید بکنید که قبلا نمیتونستین انجام بدید؟ پس به اونها بگین که چه چیزی جدیده. اطلاعات محصولات و خدمات جدید به کسایی که قبلا به شما اعتماد کردن و خرید کردن خیلی کمک میکنه، هم به اونها کمک میکنه هم به شما که فروشتون بره بالاتر.
پس این خیلی مهمه. نکته مهمی که گفتم چی بود؟ اعلام نظر موفقیت آمیز مشتریان قبلی درباره شما. معرکه است دوستان. این داستان‌های موفقیت میترکونه. یعنی وقتی شما با یه مشتری قبلی صحبت میکنید که بگیم با کمک من چه تغییری ایجاد شد در کسب و کارت یا زندگی، وقتی که اون داستان میگه از اینکه 1000 صفحه شما بنویسید ارزشش بالاتره. پس خبرنامه رو یه بخشیشو اصلا اختصاص بدی به داستان موفقیت مشتریاتون. خیلی جواب میده دوستان. پس در کسب و کارهای سنتی میتونه ازش استفاده کنید. در کسب و کارهای مدرن که دیگه اصلا قیمتی نداره، هزینه‌ای برای شما نمیتراشه. شما محتوای درجه 1 تولید میکنی و اینو ایمیلش میکنی یا به صورت خبرنامه توی وبسایتت میزنی. بسیار خوب جواب میده دوستان. اونایی که میگن جواب نمیده، من حرفشون رو قبول دارم. چرا جواب نمیده؟ چون محتوای خوبی ندادیم به مشتری. اومدیم همش من درباره ما صحبت کنیم. درباره مشتری باید صحبت کنیم. مشتری همش هرس میزنه دنبال اینه که یه جوری زندگی خودش رو رشد بده، دنبال اینه که کار خودش رو رشد بده. وقت ما بیایم همش از خودم جوایزی که دریافت کرده ایم، نمیدونم همه این جوایزایی که فروشی هست در چیزم میدن، در معمولا سالن‌های معروف کشور میدن جایزه نمیدونم چیه مشتری فلان. این الکیه دوستان. دیگه مشتری آگاه شده. 3 صفحه عکس میزنید برای یه تندیس خریدنی مثلا که اینو دریافت کردید، هم پول خودتون رو اونجا هدر دادید که تندیس خریدید. آخه تندیس که خریده بشه چه ارزشی داره؟ از اون سمت مشتری رو بد می‌گردیم. میگه کسی که داره اینجوری کلا میذاره سر من، یه تندیس خریدنی یا داره اینجا 4 صفحه عکسشو به من نشون میده، خب ممکنه در کالا، در محصول یا خدماتش هم همین کلاها بذاره سر من. پس بنابراین مشتری رو شما نادان فرض نکنید. مشتری خیلی آگاهه دوستان. بیاین مطلب بنویسید. دوران مطلب نگذشته. متن نوشتن هنوز هنره دوستان. خیلی ها صحبت کنم، من مشاور خیلی از سازمان هستم، تا بهشون میگم متن دیگه دورانش گذشته دوستان. من خودم آینده پژوهی خوندم، آگاهی دارم، ولی هنوز متن زنده است. متن درست و حسابی و تاثیرگذار هنوز زنده است و جواب میده. پس یاد گرفتیم در این استراتژی که خبرنامه داشته باشیم، چه در حوزه اینترنت چه در حوزه کسب و کارهای سنتی. سراسر عکس خودتون نذارید. اونجا قرار نیست که خودتون رو مطرح کنید، بیشتر قراره که مشتری رو مطرح بکنید. باید جالب و سرگرم کننده باشه، نباید متن جدی فقط باشه. باید چیزایی بذاری که جذاب باشه برای مشتری، کیف کنه، وقتی میخونه کیف بکنه و دنبالش باشه شماره بعدیش کیه، دونه دونه پیگیری بکنه. دوستان این هنر میخواد و همین میبینید که چقدر هزینه تبلیغاتتون رو میاره پایین، چقدر مشتریاتون رو وفادار میکنه. تو هر کسب و کاری هستی، عسل میفروشی، مبلمان داری، نمیدونم کسب و کار اینترنتی داری، تاکسی داری، هر چی تاکسی داری، بذار یه دونه خبرنامه تو روی کاغذ کاهی چاپ کن، بذار تو هر کدوم از این تاکسی اینترنتی، ببین چقدر جذب میکنه. خبرنامه تو بیا صوتی بکن، بذار توی ماشینا پخش بشه، خیلی اثر داره دوستان. هواپیما داری، بذار توی هواپیما. از اون بر رستوران کوچیک یه ساندویچی داری، اشکال نداره، 100 تا دونه چاپ کن، بذار رو میزاد، بنداز در خونه ها، یا بذار کسایی که دلیوری میبری در خونهشون یه دونه از خبرنامه تو بنداز توی چی، توی اون کیسه‌ای که داری غذا رو میفرستی براشون. پس بنابراین یک خبرنامه جذاب ایجاد بکنید که مشتریات یا کسایی که مشتری بالقوه هستن، اصلا کلا کسایی که براشون میفرستی، باید کاری بکنید که اونها منتظر خبرنامه شما باشن، اینقدر جذاب باشه. پس شامل چی از خبرنامه‌تون؟ اطلاع رسانی، آموزش و سرگرمی. حتی ببین شرکت هایی که الان سالهاست دارن کار میکنن، میشینن روی پاکت نامش هم فکر میکنن، میگن صفحه جلد چه شکلی باشه که جذاب باشه. رو پاکت نامش چی بنویسیم؟ خیلی هم میگن دستی مینویسن، همه چاپ میکنن، بعضی از شرکت ها دستی مینویسن، این خیلی جذاب تره. پس بنابراین بیا فکر کن، حتی روی جلد خبرنامه فکر کن. گفتم اما احتیاج نیست سرمایه گذاری زیاد بکنی، نمیدونم رنگی و کاغذ گلاسه و مقوای درجه 1 و فلان و اینا، مثلا 20 میلیون تومان هزینه بدی بابت چاپ اینها. نه، این اصلا جواب نمیده. هر چی ساده تر باشه بهتره. و باز یه سوالی که ازم میپرسن معمولا چند صفحه باشه. دوستان 4 صفحه هم کافیه.
خودتون اندازین در دام کمالگرایی، بگین باید 40 صفحه، من یه مجله، من یه شرکت معتبرم، باید یه خبرنامه. نه، یه کاری بکنید که منظم باشه. نظم و ترتیب در خبرنامه مهمتر از کیفیته. یعنی چی دوستان؟ نظم و ترتیب یعنی این که اگر سر هر ماه، مثلا اول هر ماه خبرنامه میفرستی، دوم نشه. اینه که ارزشمنده. این که چه کاغذی داره با چه چاپیه و اینها ارزشمند نیست. پس نظم. اگه ایمیل هم میفرستی، همین نظمش مهمتر از چیزای دیگه است. حتی نظم از گرافیک بالاتره. سعی بکنید که نظم رعایت بشه. اون سلسله‌ای که ارسال میکنی، یعنی قرار هفته یه بار ارسال کنی، ماهی یه بار، 2 ماه یه بار، 3 ماه یه بار، فصل اصلا فصل به فصل میخوای ارائه کنی، اشکال نداره، ولی منظم باید ارسال بشه. این خیلی مهمه. پس بیا فکر کن روی صفحه جلدش، پاکتش، عنوانش. اگه ایمیل داریم میفرستیم خبرنامه، نذارین خبرنامه شرکت ایکس، اسم بذارید. شرکت هایی که این کار هستن میان برای خبرنامهشون اسم میذارن، اسمشون نمیذارن خبرنامه، اسم داره، این خبرنامهشون اسم داره. پس بنابراین شما باید فکر بکنید روی این که اسم خبرنامه‌تون چی باشه، پریود زمانیش، یعنی هر چند وقت یه بار باید ارسال بکنید، و محتواش چیا باشه، باید برنامه‌ریزی کنید. یه نفرم بذارید برای این کار. حالا کارهای دیگه هم انجام میده، مسئول روابط عمومی تو مثلا کارهای دیگه انجام میده، اینم یکی از وظایفش. و خودتون قبل از ارسال حتما بخونیش. بسیاری از مدیران من میشناسم که من ایده رو بهشون دادم، دارم اجرا میکنن، ولی تا الان خودشون نخوندن خبرنامه رو. میگم دوستان بخونید، میگم وقت نمیکنیم. میگم خب کوچیک‌تر کنید خبرنامه‌تون رو، ولی خودتون بخونید. این بذارید سخن شمایی که رأس هرم هستید، مدیر ارشد باشید، انگار این سخن شماست، کلام شماست. بنابراین باید خودت حداقل خونده باشی، یه مقدار دست برده باشی توش. این نباشه که بدید دست یه کارمند پایین، سطح پایین شرکتتون یا دفترتون و ولش کنید. نه، این کاری انگار شما داری با مشتری هدفت صحبت میکنید. دیگه چی بالاتر از این؟ تو چه وظیفه‌ای بالاتر از این داری که با مشتری هدفت الان هم کلام شدی؟ میخوای رسالتتو بگی، میخوای بگی چه کارهای جدیدی دیگه میتونی انجام بدی غیر از کارهای قبلی، میخوای بگی که چه تأثیری رو زندگی مشتری قبلیت گذاشته. خب بذار خودت باش حرف بزن. چقدر خوبه اگه ما وقت داشتیم با تک تک مشتریامون حرف می‌زدیم، چقدر فروشمون میرفت بالاتر. خب وقت نداریم، ولی این راه حلشه. یه دفعه شما یک بار وقت میذاری، 10,000 مشتری حرف تو رو میخونن، حرف تو رو گوش میکنن. پس بنابراین سعی بکنید خبرنامه ایجاد کنید، خبرنامه متنی، خبرنامه صوتی، خبرنامه ویدیویی. بسیار جواب میده دوستان و ماندگار هست. و از محتوایی هم که تولید میکنی میتونی حالا در شبکه‌های اجتماعی هم استفاده کنید، تیکه‌های کوچیکش و لقمه لقمه، و یک بانک اطلاعات دست اول میشه برای شما. در وبسایتت میتونی استفاده بکنی. دوستان اینو من هر جا به کار بردم جواب داده. تو هر کسب و کاری، تعمیرگاه اتومبیل بوده جواب داده، تاکسی بوده جواب داده، رستوران بوده جواب داده، کسب و کار اینترنتی چاقی لاغری بوده جواب داده. هر جایی که بوده برای پرسونال برندینگ، حتی شما میخوای یه فرد هستی میخوای برند بشی، هیچ اشکالی نداره، با خبرنامه میتونی برند بشی. یه اسم خوب، یه عنوان خوب برای خبرنامه‌ات ایجاد کن، 2 سال پشت سر هم خبرنامه بده بیرون، یک برند بزرگ بشی در اون نقطه‌ای که میخوای همه بشناسنت. تلاش مستمر و کوچیک، این کار بزرگی نیست خبرنامه انجام دادن، ولی وقتی مستمر میشه یک اثر بزرگی داره، اثر مرکب داره و پاسخهای زیاد میده. شما رو میشناسنت دیگه، این بر اون بر میری، همه جا میشناسن، کسب و کارتو میشناسن. چرا؟ چون توی صنعت خاص بهترین خبرنامه رو دادی. بهش میگن رهبر تفکر. رهبر تفکر میشی، رهبر تفکر میشی، همه میشناسن، کسب و کارتو میشناسن، میفهمن چه کارهای جدیدی داری ایجاد میکنی، از رقبات جدا میشی. پس جدی بگیرید بحث این درس رو. من خودم استفاده کردم بارها ازش، استادای بزرگی به من اینو گفتن، یعنی از 1 نفر 2 نفر نشنیدم. بارها در کلاس‌های متعددی که در سراسر جهان داشتم، اساتید مختلف من گفتن خبرنامه بهترین روش هنوز هست برای بازاریابی. خیلی الکی میگن هنوز امتحان نکرده یا با محتوای ضعیف امتحان کردن، میگن دیگه خبرنامه از دست رفت. کجا رفت؟ من همین امسال ازش استفاده کردم در یک کسب و کار جدید و نتیجه گرفتم. و چه
کاری کم هزینه تر از خبرنامه که شما میتونی مشتری های به قوه خودتو جمع بکنی یا مشتری های قبلی خودتو هیچ چیز جدید بهش بفروشی. چه راهی بهتر از این هست دوستان؟ اگر راهی هست به من معرفی بکنید. این استراتژی رو استفاده کنید. یک استراتژی قوی برای ثروت سازی هست در هر کسب و کاری که هستی. حتی میتونی اگه کسب و کارت خیلی کوچیکه، اگه یه جوان هستی که تازه راه انداختی، 100 تا دونه برگه آچار، این میشه خبرنامه تو، کپی بگیر، یه کاغذ آچار پشت رو میشه خبرنامه تو، هیچ اشکالی نداره. اینو 100 تا دونه کپی بگیر و به 100 تا مشتری بالقوت بده و همینو هی ادامه بده. وقتی که قوی شدی حالا ممکنه اینو گسترشش بدی، اشکالی نداره، ولی شروع کنید. بسیار جواب میده. اگر محصولاتتون اینترنتی میفرستید، لای اون محصولی که میذارید توی بسته پستی یه دونه خبرنامه‌تون هم بذارید بره. اگر کسب و کارتون کاملا اینترنتی هست، اون بر هر کسی که خرید میکنه بعد مثلا یک روز بعدش یه ایمیل دیگه بره براش بگی که این خبرنامه ماست، از این به بعد شما عضو خبرنامه ما هستید و اطلاعات درجه 1 برای شما ارائه میکنم. با زبونه چی؟ با زبونه غیر رسمی و جذاب. ممنونم که با من همراه هستین. ببخشید که من تون صحبت میکنم چون اینقدر برای خودم این جذاب بود این ایده. میترسیدم که بعضی از کلمات یادم بره، به خاطر همین تون صحبت میگم. اگر بعضی از مواقع خیلی سریع شد منو ببخشید، بدونی که میخواستم بهترین محتوا رو و در کمترین زمان به شما ارائه بکنم و وقتتون رو نگیرم. اگر بخوایم به کسب و کار پرسود رو شروع بکنیم، از کجا باید شروع بکنیم؟ رمز موفقیت یک کسب و کار جدید چی هست؟ سوالیه که بسیاری از افراد از من میپرسن در سخنرانی هایی که دارم، در کلاس هایی که هستم یا در شبکه های اجتماعی از من میپرسن از کجا شروع بکنیم، چه کسب و کاری رو شروع بکنیم. دوستان من، امروز میخوام یک رازی رو در اختیار شما قرار بدم که بسیاری از افرادی که الان برندهای بزرگی رو دارن در دنیا، در خود کشور ما، از این استراتژی استفاده کردن و این استراتژی این هست: شروع با نیچ مارکت. دوستان، نیچ مارکت که باید از این به بعد بدونین چی هست، اگه بخواید تحت لفظی ترجمهش کنیم میشه تاخچه، گوشه. به یه گوشه یا تاخچه میگن چی؟ نیچ. و ما در بازاریابی به یک قسمت کوچیک بازار میگیم که برای یک کسب و کار جذاب هست. پس ما به یک گوشه کوچیک بازار چی میگیم؟ نیچ مارکت. یعنی چی؟ یعنی کوچیکه، بزرگ نیست. دوستان من، ایده های پولساز حتما نباید مشکلات همه عالم رو حل بکنن. به دنبال ایده هایی نباشید که خیلی خیلی بزرگه و میخواد انقلاب بکنه. اونا بد نیست، ولی اکثر ثروتمندا دوستان از یک ایده کوچیک شروع کردن در یک بازار کوچیک و اومدن اون بازار رو تصاحب کردن، فتحش کردن. یعنی چی؟ یعنی لیدر بازار شدن. وقتی شما اکثر سهم بازار یک قسمت رو داشته باشید، به شما میگن لیدر بازار یا رهبر بازار. پس سهم بازار بسیار مهم هست و یکی از عوامل کلیدی موفقیت هست. حالا ما در یک بازار بزرگ آیا میتونیم یه سهم بازار بزرگ بگیم در شروع؟ خیر، اینطور نیست. بسیار قدرت میخواد، بسیار توجه میخواد، بسیار زمان نیاز داره که ما بتونیم رهبر یک بازار بزرگ بشیم. ولی آیا ما میتونیم رهبر یه بازار کوچیک بشیم؟ بله میتونیم. ما با توانمندی که الان داریم میتونیم به راحتی یک بازار کوچیک رو فتحش بکنیم و بشیم رهبر اون بازار. پس ایده‌ای که امروز بخوایم صحبت بکنیم در رابطش این هست که ما چه کار بکنیم که بتوانیم یک گوشه بازار رو درست انتخاب بکنیم و در اون گوشه بازار بتونیم رهبر بشیم، یعنی تمام اون بازار برای خودمون تصاحب بکنیم. این راه حل شروع موفقیت آمیزه کسب و کار و کم کم شما بازارتون رو رشد میدید. پس در ابتدا دنبال یک نیچ مارکت باشید برای شروع و بعد گسترش میدید بازارتون. همه به دنبال ایده هایی هستن که محصول یا خدماتشون رو به بازار بزرگ عرضه بکنن. فکر می‌کنن اینجوری میتونن ثروتمند بشن. البته ببینید دوستان، وظیفه همه ما خدمت رسانی هست.
هر چقدر که بیشتر خدمت بکنیم به دیگران، هر چقدر که به تعداد افراد بیشتری خدمت ارائه بکنیم، ارزش ارائه بکنیم، ثروتمندتر میشیم. ولی نقطه شروع مناسبی برای کسب ثروت نیست. ما نمیتونیم پیروز بشیم در روز اول در یک بازار بزرگ برای خدمت رسانی به افراد بزرگ. ولی اگر یه نیش مارکت انتخاب بکنیم و در اون بتونیم چی بشیم؟ رهبر بشیم، هی میتونیم گسترش بازار انجام بدیم، هی بازارمون رو توسعه بدیم و بازارهای بزرگ رو تصاحب بکنیم. پس با این که شما وقتی که روی یک بازار کوچیک تمرکز میکنید شانس موفقیتتون بالا میره. غیر از اون این هست که این یک تمرینه، یک دستگرمیه. برای چی؟ برای موفقیت‌های بزرگتر. پس در شروع من از شما میخوام که ایده‌ای رو پیدا کنید که در یک بازار کوچک جذاب که ما بهش میگیم نیچ مارکت شما بتونید خیلی خوب عملش بکنید. مثال میزنم، مثلا دیجیکالا وقتی که شروع کرد اومد روی دوربین توجه کرد، روی دوربین ها، فروش دوربین، تحلیل دوربین های عکاسی. اومد چیکار کرد؟ تمرکز کرد. نیومد بگی که من تمام کالاهای دیجیتالی ایران و دنیا رو من میفروشم. نه، از یه اتاق شروع کرد، اومد در یک حوزه لیدر شد، در یک نیچ مارکت به نام دوربین عکاسی لیدر شد و بعد گسترش داد. یا مثال آمازون رو خدمتتون بزنم. آمازون هم از یه پارکینگ شروع کرد، از یه اتاق شروع کرد. دوستان برید داستانشو بخونید. با فروش کتاب شروع کرد. نگفت من بزرگترین سوپرمارکت آنلاین جهانم. الان میدونید که بزرگترین فروشگاه آنلاین جهان آمازون هست، ولی از یه اتاق شروع کرد، از فروش کتاب شروع کرد. گفت من اول لیدر میشم در یک نیچ مارکت به نام کتاب، بعد بازارم رو رشد میدم. پس بنابراین شما نخواین از اول دیجیکالای بزرگ بشید، نخواین از اول آمازون بشید، بیاین یک گوشه از بازار رو انتخاب بکنید. حالا کدوم گوشه رو من انتخاب بکنم که زودتر توش موفق بشم؟ این سوال کلیدی دوم هست. سوال کلیدی دوم اینه که خب من قبول کردم که باید از یک بازار کوچک شروع بکنم. حالا کدوم بازار روش تمرکز بکنم تا زودتر موفق بشم، شانس موفقیتم بیشتر بشه؟ دوستان، از نقطه‌ای که من توش توانمندی دارم. بیاین ببینید توانمندی های شما چیه. من یه کاری که میکنم برای افرادی که مشاورشون هستم، بعد از چند تا جلسه که داریم یک جدول بهشون میدم به نام جدول سوات یا SWOT. نه برای شرکتشون، برای شخص خودشون. چون شما حتما آشنایی دارید با جدول سوات یا SWOT یا جدول یا ماتریس نقاط قوت، نقاط ضعف، فرصت‌ها و تهدیدها. اینو ما توی برنامه‌ریزی استراتژیک برای شرکت‌ها انجام میدیم، ولی من برای افراد اینو انجام میدم، کسایی که مشاورشون هستم. میبینم نقاط ضعفشون چیه. توی یه گوشه‌ای از این جدول 4 تا خونه داره، یه ماتریس 4 خونه‌ایه. در یکی از قسمت‌هاش میایم نقاط قوت فرد رو می‌نویسیم، در یکی از قسمت‌ها کنارش نقاط ضعفش رو می‌نویسیم، اون پایین میایم فرصت‌هایی که روبروش هست در آینده میتونه ازش استفاده بکنن می‌نویسیم. در اون گوشش میایم تهدیدهایی که میتونه خطرساز باشه براش یادداشت می‌کنیم. شما باید بیای روی نقاط قوت تمرکز بکنی و ببینی این نقاط قوتی که داری، توانمندی های انحصاری که داری، اون مزیتی که تو نسبت به دیگران داری در چه بازاری میتونه تو رو رهبر بکنه. خیلی راحته. ما تمام توانمندی های دنیا رو که نداریم، ولی مطمئن باش وقتی در خودت بگردی میبینی یه نکته مثبت داری. شاید زبانت خوبه، میتونی یه وبسایت آموزش زبان راه اندازی بکنی. شاید شما فروشندگیت خوبه، میتونی آموزش فروش بزنی. میتونی بیای ببینید کار دستت خوبه، میتونی بیای چیکار بکنی؟ یک مبل‌هایی با امضای خودت، یک مبل‌های سنتی بسیار بسیار خاص که الان دیگه کسی نمیتونه بسازه در کشور شما بیای بسازی. الان یک نفر هست مبل میسازه، هر کار دستی که انجام میده مثلا 50 میلیون تومان، 100 میلیون تومان. چرا؟ چون تامین نفره. بنابراین تو قرار نیست همه کاره بشی، تو قرار نیست نیاز همه رو برطرف بکنی. تو باید ببینی که چه توانمندی خاصی داری که ما بهش میگیم مزیت، کدوم توانمندی داری که خیلی سخت دیگران از تو کپیش بکنن و بیایی بر اساس همون
یک گوشه بازار که تشنه اون توانمندی تو هستن رو انتخاب بکنی و همین کافیه. تمرکز روی یک نقطه کوچک و تصاحب اون بازار، ما بهش میگیم سهم بازار گرفتن، و موفقیت. خیلی دوستان فرمول عجیبیه، یعنی هر کسی از این فرمول تا الان استفاده کرده موفق شده. شنیدین میگن از هر 10 نفر 9 نفر شکست میخورن. خب ممکن فرمول درستی برای شروع نداشته باشن. شما نمیتونید حتما بگید که در همه موارد این صحیحه. نه، شما اگر درست شروع بکنی توی کسب و کار پولساز ایجاد بکنی، توی ثروتمند بشید در صورتی که درست انتخاب بکنی. ما چیکار میکنیم؟ میریم حتی شما یه رستوران میخوای بزنی، احتیاج نیست بری در یک جای شلوغ و گرون شهر بزنی. برو ببین کجا خالیه، کجا هست که نیچ مارکته و تو میتونی تصاحبش بکنی و بعد وقتی که معروف شدی اونو گسترشش بدی. بله، بیری تو بهترین نقطه شهر هم رستوران میزنی، چه اشکال داره؟ ولی برای روز اول که نه تجربه‌ای داری، نه میشناسی بازار بزرگو و رقبات بزرگ هستن اونجا، نمیتونی بری اونجا سهم بازار بگیری. بهتر از یه گوشه شروع بکنی و بعد هی رشدش بکنی، رشدش بدی. پس ما از کجا شروع میکنیم کارو؟ سوال دوم پاسخش چی شد؟ گفتیم توانمندی. ببین توانمندی تو مناسب کدوم قسمت بازاره، چه گپی رو میتونه پر بکنه، چه حفره‌ای رو میتونه پر بکنه. پس باید به دنبال پیدا کردن حفره‌های کوچیک یا گپ‌های بازار باید باشید. بعد خواهید دید که چه فرصت‌های پولساز بزرگی جلو روتون میاد. این خیلی مهمه دوستان. اینه که شما میتونید کسب ثروت بکنی از راه اندازی کسب و کار جدید. چرا؟ چون یه کلاس درس میشه، یه گوشه بازار برات کلاس درس میشه و یاد میگیری اون صنعتو و بعدش ارتباطاتت خیلی خوب میشه. چرا؟ چون با تعداد افراد زیادی در تماس نیستی، با تعداد محدود مشتری در تماسی و با اونها ارتباط خوبی برقرار میکنی و اونها میشن مشتری وفادار تو. ارتباط با مشتری پس چیه؟ نزدیکتره. در نیچ مارکت ارتباط با مشتری نزدیکتره. پس شما وقتی که میری تو نیچ مارکت فعالیت میکنی، شناخت مشتریت دقیق تره، ارتباط با مشتریت نزدیک تره و تو راحت تر میتونی نیاز اونها رو درک بکنی. میشه یه دانشگاه برای تو، تجربه ایجاد میشه، معروف میشی توی اون بازار و اون بازار رقیبی نداره، قیمت گذاریش دست خودته. تو محصولات پتروشیمی همین هست. مثلا یه نفر فقط روی توربین ها کار میکنه، نرفته بگه من پتروشیمی میزنم، نه، میگه من کارم تعمیر توربینه، همین. بعدم نه همه توربین ها، میگه این دسته از توربین های چینی رو من تعمیر میکنم. یه دونه یا دو تا شرکت هم بیشتر تو ایران نیست. این رفته تو نیچ مارکت، نیومده بگم از 0 تا 100 راه اندازی پتروشیمی رو بدیم من، برای چی میدیم فرانسه، بدیم من انجام میدم. نه دوستان، اومده یه گوشه بازار گرفته، هم قیمت گذاری دست خودشه، هم تجربهش بالا میره، تخصصش بالا میره، هم رقیب نداره توش، هم شناخت مشتریش بالا میره و همیشه میان سراغ این. پس بنابراین شما دقت بکنید، فرصت های عجیبی. یک نفر فقط سوزن تهگرد وارد میکنه در کشور، میلیاردره. یک نفر فقط کارش چی هست؟ اینه که سوزن خیاطی وارد میکنه، اونم میلیاردره. من توی بازار رفته بودم دنبال مترای خیاطی هست، گفتن تو ایران فقط یک نفر وارد میکنه. همین مترای چینی خیلی معمولی و بسیار ثروتمنده. پس بنابراین نیامده بگه که من تمام وسایل خیاطی رو من وارد میکنم. اینجور نیست دوستان. بیایید روی یک نیچ مارکت تمرکز بکنید. نیچ مارکت یعنی چی؟ یعنی گوشه بازار. البته شما میتونید روی محصول نیچ هم تمرکز بکنید. یعنی چی؟ یه محصول خیلی خاص بیار، یه محصول خیلی کوچیک تولید کن، پیچ تولید کن. الان پیچ تولید کردن، بعضی هستن یه شماره پیچ تولید میکنن، تمام بازار رو گرفتن. پس بنابراین تمرکز روی محصول یا تمرکز روی یک گوشه بازار بسیار خوبه. هنگام شروع پیدا کردن و انتخاب یک بازار هدف خاص، بهتره که شما چیکار بکنید؟
شما باید ببینید که تمرکز رو اون جایی باشه وقتی میخوای یه گوشه بازار رو انتخاب بکنی که برای تو امن‌تر باشه. یعنی چی امن‌تر باشه؟ یعنی شما دسترسیتون به اون بازار راحت‌تر باشه، نخوای هزینه برای شروع زیاد بدی. وقتی که دسترس پذیری به یک بازار سخت میشه، هزینه آغازم چی میشه؟ بیشتر میشه. پس بهتره که هدفگیری که میکنی جایی باشه که تو دسترسیش برات راحت‌تر میتونی فتحش بکنی، راحت‌تر میشناسیش، راحت‌تر اونها شما رو میشناسن. در جایی فعالیت بکنین که مردم شما رو میشناسن، میدونن شما به کارهای مثبت و موفقیت آمیز معروفی تو اون بازار و شما میتونید راحت‌تر یه کاری بکنید، یه کاری استارت بزنید. اگر میخواین محصول یا خدمات خودتون رو به عموم مردم بفروشید دوستان، به بودجه بازاریابی قابل توجهی نیاز دارید. خیلی سخته. شما میخوای در یه جای عمومی در یک کشور میخوای یه محصولی رو معرفی کنی، خیلی باید هزینه تبلیغات بکنی. ولی در یک گوشه بازار میخوای شروع بکنی، هزینه تبلیغاتی نداری زیاد، آنچنان هزینه‌ای نداری، خیلی زود شناخته میشی. با یه تبلیغات اندک و تبلیغات دهان به دهان word of mouth میتونی خیلی راحت معروف بشی در یک بازار کوچیک. ولی وقتی که بازار هدف تو، تارگت مارکت تو میذاری عموم مردم، یک کشور، یک قاره، دنیا، هزینه های معرفی خودت به اون بازار خیلی بالا میره. پس شما ابتدا محصول خودتون در یک گوشه بازار یا نیچ مارکت ارائه بکنید، معروف بشید، اونو آزمایشش بکنید، ببینید اصلا جواب میده یا نه. این به شما این امکانو میده که کم کم پول بسازید. اصلا چک بکنید این ایده‌ای که دارید پولساز هست یا نه، امتحانش بکنید. اگه میخوای در بازار عمده این کارو بکنی که هزینه ها بسیار بالا میره، ولی وقتی در یک بازار کوچیک این کار انجام میدی هزینه هات پایین میاد. این کار به شما اجازه میده که راستی آزمایی بکنی، ببینی که آیا کسب و کارتو ببری در بازارهای بزرگتر موفق میشی یا شکست میخوری، ریسکتو میاره پایین. پس امروز با همدیگه بهترین فرمول شروع یک کسب و کار ثروت ساز رو صحبت کردیم. برید بخونید کتاب‌های متعددی چاپ شده از داستان‌های موفقیت کسب و کارهای بزرگ، مصاحبه هاشون رو برید بخونید. بهترین راه برای این که شما موفق بشید اینه که داستان زندگی افراد موفق رو بخونید، ببینید چی شد اینا موفق شدن. خواهید دید که اینها همیشه از یک گوشه بازار شروع کردن، از یک جای کوچیک شروع کردن و بعد دنیا رو گرفتن دوستان، بعد گسترش بازار دادن، بعد گسترش محصول دادن. پس بنابراین نقطه شروع و کوچیک بگیرید و هر لحظه به فکر چی باشید؟ گسترشش باشید. اهداف کوتاه مدت کوچیک بذارید، اهداف بلند مدت خیلی خیلی بزرگ. من اینو در دوره تسلط بر اهداف کاملا توضیح دادم که روش هدف گذاری به چه شکل هست. پس شما اهداف کوتاه مدتتون کوچیک میذارید، اهداف بلند مدتتون رو رویایی و بزرگ تعیین میکنید. خب دوستان ممنونم که با من همراه بودید. در آخر میخوام توصیه بکنم که کتاب دیوانگان ثروتساز رو حتما مطالعه بکنید. یک کتابی هست که برای کارآفرینی بسیار کمک میکنه، چون این درس در رابطه با این بود که چطور ما یک کسب و کار پولساز و ثروت آفرین رو شروع بکنیم. من یک کتابی معرفی میکنم که به همین بحث بخوره، به خاطر همین کتاب دارن هاردی به نام دیوانگان ثروتساز رو برای شما معرفی میکنم. این کتاب بسیار خوبیه از این که شما چطور الهام داشته باشید، یک جوشش درونی داشته باشید که در سختی‌های راه اندازی کسب و کار کم نیارید. در این کتاب میخونید، کاملا برای شما واضح توضیح میده که شما یک آتش درونی نیاز دارید برای اینکه سختی‌های میون راه سبب نشه که شما ببرید از کار. و بعدش میاد در رابطه با چی صحبت میکنه؟ در رابطه با اینکه یک کارآفرین چیا نیاز داره، چه مهارت‌هایی نیاز داره. مهارت رهبری چی هست؟ مهارت ریسک پذیری چیه؟ مهارت فروشندگی چیه؟ شما چطور میتونید نیروی انسانیتون رو مدیریت بکنید؟ چطور میتونید اونها رو ببرید به سمتی که مأموریت شماست، چشمانداز شما هست؟ تمام اینها در کتاب دارن هاردی که خود انتشارات ما منتشرش کرده، انتشارات نگاه نوین،
میتونید مطالعه بکنید. کتابی هست که من بارها مطالعهش کردم و بسیار تاثیرگذاره، شما هم حتما مطالعه کنید. از این به بعدم سعی میکنم که کتاب‌های بیشتری رو به شما ارائه بکنم، چون دوستان از من خواستن که کتاب معرفی بکنم. من در همین درس‌ها انشاءالله کتاب‌های مفیدی که مناسب شما هست معرفی خواهم کرد. ممنونم که با من همراه بودید. امیدوارم که از این درس هم استفاده لازم رو ببرید. مطمئن باشید که کوچک بزرگ است، اینو کاتلر گفته. دنبال این نباشید که نقطه شروع بسیار بزرگی داشته باشید. همین میشه نقطه استاپ شما، ترمز شما. وقتی که هی بزرگ میخواین فکر بکنین و شروع بکنین، هی صبر میکنین. کمالگرایی منفی بهش میگن. دوست دارید از یک نقطه بزرگ شروع بکنید؟ نه دوستان، از یک کار کوچیک شروع بکنید. حتی من میگم اگه کاری دوست ندارید شروع بکنید، بعد مطمئن باشید خداوند راهی برای شما باز میکنه که اون کاری که عاشقش هستید رو پیدا بکنید. اطلاع رسانی انفجاری یک نوع استراتژی هست که افراد موفق برای ارائه محصولات جدید یا برای اینکه اطلاع رسانی بکنن حضورشون رو در بازار استفاده میکنن. وقتی که شما یه برند جدید رو میخوای ارائه بکنی یا یک محصول جدیدی رو میخوای ارائه بکنی، بهترین راه برای این که بتونی اونو خوب معرفی بکنی به بازار اطلاع رسانی انفجاری هست دوستان. اطلاع رسانی انفجاری یعنی اینکه شما یک کمپین داشته باشی قبل از اینکه یک محصولت رو بخوای ارائه بکنی به بازار. کمپین یعنی چی دوستان؟ کمپین از جنگ وارد کلام مدیریت شده. کمپین یعنی کارزار، یعنی اینکه شما تمام توانت رو در یک مدت زمان محدود متمرکز بکنی که بتونی ببری در یک جنگ. بنابراین کمپین یعنی اینکه شما تمام توان بازاریابی و فروش تو، تمام توان نیروهای انسانی تو، مالی تو، همه رو متمرکز بکنی برای یک کار خاص. ما اینجا داریم میگیم چی؟ اطلاع رسانی انفجاری. یعنی چی؟ یعنی به زبان ساده من میخوام خدمت عرض بکنم، برای اینکه یک محصولی ارائه بکنی به بازار یا اصلا یه محصولی داری میخوای الان فروشش رو یه دفعه بالا ببری، باید از تلفن، پیامک، نامه، ایمیل، کاتالوگ، پیگیری تلفنی، ویدیو سازی، شبکه‌های اجتماعی، تبلیغات بنری، یه دفعه از تمام توان در یک مدت زمان محدود استفاده بکنی و یک انفجار اطلاع رسانی اتفاق بیفته در بازار هدف شما. یعنی چی؟ یعنی فردی که در بازار هدف شما قرار داره، اون مشتری یا تارگت مارکت شما، باید یه دفعه وقتی موبایلشو باز میکنه پیامک شما روشه، بعد میره ایمیلشو باز میکنه میبینه ایمیل شما توشه، میره محل کار میبینه که همکاراش دارن درباره شما صحبت میکنن، میره توی یک سایت خبری میخواد خبر بخونه، اون سایتی که خیلی نزدیک به بازار هدف شما، میبینه که بنر تبلیغاتی شما اونجا هست. بعد فرداش یه دفعه زنگ میزنه بهش، میگه از شرکت فلان تماس گرفتم، میخوایم یه وقت ملاقات بگیریم برای ارائه خدماتمون که میتونه رو کار شما خیلی تاثیر بذاره. تلفن. بعد 2 مرتبه پس برداشت زنگ میزنم، میگن که خب شما فکر کردی تایم قرار رو ست بکنیم با هم دیگه. این بهش میگن اطلاع رسانی انفجاری. شما از هر آنچه که در دست دارید استفاده میکنید، از خبرنامه، از نامه، از ایمیل، کاتالوگ ارسال کردن، پیامک زدن، تلفن زدن، پیگیری تلفنی، ویدیو ساختن، تبلیغات بنری، هر چیزی که شما توانتون هست صبر میکنید در یک مدت زمان محدود یه دفعه اینا رو انفجاری درباره یکی از محصولاتتون. نه یعنی پیامتون 30 تا جزء داشته باشه. در اطلاع رسانی انفجاری شما باید روی یک موضوع متمرکز بشید. این مشتری رو شوک زده میکنه، شوق و هیجان به وجود میاره. خود اصلا ماهیت کمپین ایجاد شوق و هیجانه. دوستان، افراد بیشترشون به صورت هیجانی خرید میکنن، پس بنابراین ما باید کمکشون بکنیم و این هیجان ما ایجاد بکنیم. ما باید یک محرک هیجانی داشته باشیم که افراد بیان و بخرن. باید یک کاری بکنی سر و صدا ایجاد بشه. این که به طور معمول ما تو شرکتامون چجوری کار میکنیم دوستان؟ به صورت معمول یه بودجه تبلیغاتی داریم، یواش یواش حالا 4 تا بنر تبلیغاتی هم میزنیم، چند تا تلفن هم میزنیم به صورت معمول و اینو ادامهش بدید. این جواب نمیده دوستان.
بیاین من در کارهایی که خودم مشاورشون هستم یا مالکشون هستم به این صورت عمل میکنم. آروم، زیاد تبلیغات نمی کنم، بی سر و صدا میرم جلو. یه دفعه یک اطلاع رسانی انفجاری میگم فلان چیز اومده، اینقدر خوبه، اینجوریه اونجوریه، هی پیامک بزن، تلفن بزن، پیگیری بکن، بعد بنر تبلیغاتی بزن تو سوشال مدیا، تبلیغات بکن، اینستاگرام، تلگرام، لینکدین و همینجور سایت های خبری مختلف، خبرنامه ارسال کردن، ایمیل ارسال کردن. دوباره ولومو میارم پایین، فتیله رو میکشم پایین که 2 مرتبه آتیش پایین بیاد. من فروشمو کردم، اطلاع رسانیم هم کردم، دوباره استراحت به مخاطب میدم، محتوای به درد بخور بهش میدم غیر تبلیغاتی، و بعد دوباره اینو روشنش میکنم. وقتی که گر میگیره دوره سر صدا ایجاد میشه. اطلاع رسانی انفجاری به این میگن دوستان. مثلا یه دوره جدید داریم، یه دفعه همه جا سر صدا میکنیم، در عرض یه هفته 10 روز فروشمون رو انجام میدیم، دوباره صداشو کم میکنیم، دیگه تبلیغات نمیکنیم در رابطش، یه کتاب جدید ارائه میکنیم همینطور، و بعد دوباره فتیله رو میکشیم پایین و این همینجور به صورت دوره‌ای این تکرار میشه. پس سبب ایجاد هیجان و فروش روانی ایجاد بکنی یعنی چی؟ یعنی همه دوست دارن که با احساسات خرید بکنن. البته با منطقم بعدن چیکار میکنن؟ آنالیز میکنن، میگن اگر شما فقط از احساسات مشتری استفاده کنید برای فروش و بعد از اینکه خریدار به خودش اومد و خواست با منطق خودش آنالیز بکنه که خریدش به صرفه بوده یا خیر، آیا ارزشی که دریافت کرده بالاتر از هزینه‌ای بوده که داده یا خیر، اگر شما توی این معادله ارزش کمتری ارائه داده باشی در برابر هزینه بیشتر، شما بازنده خواهید بود. شاید در ظاهر بگید که نه مشتری بازنده است، نه، من دارم میگم که شما بازنده این. چرا؟ چون مشتری باز خرید نمیکنه از شما رو معرفی به دیگران نمیکنه. شما زمانی موفق میشید که از اطلاع رسانی انفجاری استفاده بکنید در صورتی که ارزشی که ارائه میکنید به مشتری بیشتر از هزینه‌ای باشه که دریافت میکنید، که سبب بشه مشتری بشه مبلغ شما، مشتری بشه مشتری همیشگی شما. این که یه بار بیاری احساسی بخری، این که هنر نداره، خیلی ها میتونن انجام بدن، ولی این هنر میخواد که یه مشتری که احساسی جذب تو شد حالا نگهش داری. این مهمه. پس بسیار بسیار مهمه که شما یک اطلاع رسانی انفجاری انجام بشه. بهش میگن بیگ ایمپرشن، یا ارزم به خدمتتون سر صدا ایجاد کردن. سعی بکنید توجه ها رو به خودت جلب بکنی. این خیلی مهمه دوستان که شما بیای در رابطه با محصولات خودت محتوای خوب تولید بکنی. خیلی ها مثلا کتاب الکترونیک تولید میکنن، هزینهش برای شما پایینه، ارزشش برای مشتری بالاست. یا مثلا بیای اون در زمانی که میخوای اطلاع رسانی انفجاری بکنی، بیای مشتریای راضی تو فیلم برداری بکنی، فیلمشون نشون بدی، بسیار بسیار جواب میده. یا جزواتی آماده کنی به نام کیس استادی یا نمونه، بگی مثلا ما رفتیم در پتروشیمی فلان جا تعمیراتش ما انجام دادیم، به جای خارجی ها اینقدر هزینهشون صرف جویی شد و این قدم از لحاظ کارایی بیشتر بودیم و کیفیت اون بالاتر از تعمیرات خارجی بود. به این میگن کیس استادی. یعنی چی؟ یعنی حضور شما در یک مجموعه و بهتر کردنش. حالا هر چیز دیگه شما تو هر کار دیگه ای هستید میتونید نمونه ها، ما بهش میگیم داستان های موفقیت. یعنی چی؟ موفقیت مشتریاتون، یعنی با حضور شما چه موفقیتی کسب کردن که اگه شما نبودید نمی کردن. این خیلی مهمه. این سبب میشه که مشتریات تو اون اطلاع رسانی انفجاری خیلی خیلی به لحاظ اعتباری شما رو قبول بکنن و راحت‌تر بیان با شما ارتباط برقرار بکنن. پس این خیلی مهمه که شما بتونید محتوایی ایجاد کنید. مثلا خیلی از فروشنده های بی تو بی یا کسب و کار به کسب و کار، یعنی چی بی تو بی؟ یعنی اینکه شما مشتریاتون شرکت ها و سازمان ها هستن یا مشتریاتون محصول یا خدمات شما رو که میخرن روش یه کاری انجام میدن و 2 مرتبه میفروشن. ببین میگن مشتری چی؟ بی تو بی.
خیلی مهمه که شما بیاید مثلا یه کتابی در رابطه با موضوع کاری خودتون نوشته باشید، اینو ارسال کنید برای مشتریاتون. خیلی خوب جواب میده دوستان. اگه موضوع کتاب در رابطه با مسئله یا نیاز مشتری باشه چه بهتر که اون مسئله‌ای که شما قابلیت حل کردنش رو دارید. اگر هم نباشه که خب باز میشه یک رزومه شما. پس خیلی مهمه که شما یک محتوای عالی ایجاد بکنید. هزینه زیادی نداره دوستان اینکه شما محتوا سازی بکنید، مقاله بنویسید. شما به عنوان مدیر عامل یا مدیر فروش یا یک نماینده فروش باید سخنران خوبی باشید. دوره‌های مختلفی در دنیا برگزار میشه به نام اسپیک تو سل، یعنی سخنرانی کنید تا بفروشید. این اصلا یکی از مدل‌های فروش در دنیاست که میگن تو اگه میخوای فروشنده خوبی بشی باید سخنران خوبی بشی. وقتی که سخنرانی میکنی میتونی راحت‌تر به دیگران بفروشی. این هم همینه. بتونی کتاب داشته باشی. خب کتاب که بیشتر از یک سخنرانی میتونه تاثیرگذار باشه. وقتی تو یک کتابی داشته باشی در رابطه با اون موضوعی که تو توش متخصص هستی و میتونی مسئله یا مشکل مشتری رو حل بکنی، بسیار تاثیرگذاره دوستان. تاثیرات عمده‌ای میذاره. باز من مثال پتروشیمی خودمون رو میزنم. وقتی که شما تعمیرکار پتروشیمی هستی، در زمینه تعمیرات بیایی یه کتابی ارائه بکنی، بسیار تاثیرگذاره. اینو هدیه میکنی به پتروشیمیایی مختلف، اینها دیگه نگاهشون به تو یک متخصص هست، میگن علمشو داره، پس این فروشنده خوبیه و میان خدماتو از تو میخرن. یا مثلا شما کتابی بنویسید در زمینه ارزیابی بیمه، شما کار میکنید، یه کتابی بنویسید که ارزیابی خسارت بیمه اصلا یعنی چی، یا مثلا یه ماشین رو میخوایم ارزیابی بکنیم خسارت‌هاشو باید با چه تکنیک‌هایی انجام بدیم. خب این میشه یک نقطه مثبت بزرگ برای شما. اگه شما پزشک هستی همینطور، وقتی که شما یه کتاب می‌نویسید لولت میره بالاتر. وقتی که شما سخنران هستید همینطور. مثلا شما فروشنده بیمه هستید، خب وقتی که شما بتونید فروش بیمه رو توضیح بدید، وقتی که میتونید سمینار بذارید برای افرادی که میخوان ببینن اصلا بیمه چی هست، بیمه زندگی یعنی چی، بیمه زندگی به علاوه بیمه سلامت چی هست، این محصولات جدید بیمه ای یعنی چی، مردم که اطلاع ندارن. وقتی که میبینن تو دانششو داری میگن حتما این مشاور خوبی هم هست. اگه ما بخوایم بیمه بخریم بهتر از کی بخریم؟ از کسی که مشاور بهتری هست. پس بنابراین دوستان عزیزم، چند تا موضوع من خدمتتون در این درس ارائه کردم. موضوع اول این بود که به جای اینکه یک اطلاع رسانی ضعیف همیشگی داشته باشید، یک اطلاع رسانی قوی انفجاری و موقتی داشته باشید. چند روز بی سر و صدا باشید، چند روز پر سر و صدا. این خیلی بهتر جواب میده تا اینکه مدام یک کمی کار انجام بدید. ولی اون کار مداوم شما چی باید باشه که هر روزه باید باشه؟ تولید محتواست. این قسمت دوم بحث امروز ما بود که شما باید تولید محتوای ارزشمند انجام بدی. در رابطه با چی صحبت کردیم؟ در رابطه با ویدیوهایی از مشتری که گفته از شما راضی هست. اومدیم در رابطه با کیس استادی ها صحبت کردیم. یعنی چی؟ داستان های موفقیت، کسایی که اومدن از محصولات یا خدمات شما استفاده کردند و زندگی یا کارشون رشد کرده، داستانشون رو بنویسید. به این میگن چی؟ به این میگن که داستان موفقیت یا کیس استادی. دیگه چی؟ به طور مداوم چی باید انجام بدید؟ پس دو دسته کردیم: اطلاع رسانی انفجاری و اطلاع رسانی مداوم. اطلاع رسانی مداوم دو تا چیز دیگه گفتیم شما اگر بتونی سخنرانی بکنی در حوزه‌های تخصصی خودت بسیار تاثیرگذار خواهی بود. موضوع بعدی چی بود؟ گفتیم اگر بتونی در حوزه‌های کاری خودت کتاب بنویسی یا ایبوک، حتی بعضی خب کتاب نمیتونن بنویسن، اشکال نداره، یه ایبوک 30 صفحه‌ای بنویسید، اصلا چاپش هم نمیخواد بکنید، توی اینترنت منتشرش میکنید، بسیار تاثیرگذار خواهد بود و سبب میشه که شما رو به دید یک کارشناس ببینن. دوستان عزیز، ممنونم که همراه من بودید. استراتژی که امروز خدمتتون بیان کردم یکی از بزرگترین استراتژی های موفقیت در زمینه تبلیغات و روابط عمومی هست که الان همه کسب و کارهای موفق
این دو تا استراتژی که امروز خدمتتون عرض کردم جزء کارهای معمولشونه. شاید برای ما جدید باشه، شاید تازگی داشته باشه، ولی یکی از استراتژی‌های امتحان شده سراسر دنیاست. الان بهترین افراد در سراسر دنیا کتاب دارن. بیل گیتس برید کتاب داره، ایلان ماسک که خودروسازی تسلا رو داره و الان پروژه سفر به فضا رو داره کتاب داره. کتاب هایی که در رابطه با استیو جابز نوشتن برید ببینید، اینا همش پشتش برنامه هست دوستان. فیلم هایی که ساختن. بسیاری از این افراد وقت زیادشون رو میذاشتن رو سخنرانی های مختلف، از این کشور به اون کشور، از این شهر به اون شهر میرفتن سخنرانی میکردن. مثلا مالک هواپیمایی ویرجین همینطور. خیلی از افراد سیاسی که خب در حوزه اقتصاد هم موفق بودن، اونها هم همینطور سخنران‌های خوبی هستن، کتاب‌های متعددی دارن، پول میدن به افراد مختلف که براشون کتاب بنویسن. اینا خیلی مهمه دوستان. در کتابخونه خودتون نگاه بکنید چقدر کتاب میبینید از افرادی که بیزنسمن هستن، کتاب دارن. ببینید چند تا CD دارید، چند تا CD سخنرانی دارید که این افراد موفق اومدن و سخنرانی کردن. مثلا جک ما، ببین چقدر سخنرانی ازش زیاد هست. بیل گیتس، استیو جابز، افراد دیگه. الان ایلان ماسک داره جای اینها رو میگیره، داره سخنرانی میکنه، داره کتاب مینویسه و میبینید که چقدر تاثیرگذاره. این استراتژی هایی که من خدمتتون عرض میکنم اینا همه تست شده است، آزمایش شده است، چه در فضای ایران چه در فضای جهان. همه اینها تست شده است. شما اگه میخوای موفق باشی بهتره که از تجربیات دیگران استفاده بکنیم. من به عنوان یک مشاور کوچیک دارم تمام تجربیات خودم رو به صورت کامل، یعنی حتی یک نکتهش رو نگه نمیدارم، یعنی بگم این نکته رو بذار خودم فقط انجام بدم، نه، طبق موضوعاتی که از قبل نوشتم. این برنامه درسی شما مدت‌ها روش کار کردم که بتونم در زمان خیلی اندک، مثلا در 10-20 دقیقه، یک مفهوم بسیار پیچیده رو با زبان ساده به شما ارائه کنم، شما بتونید از همون لحظه اجراش بکنید در کسب و کارت. مثلا همین بحثی که امروز کردم کاری نداره اطلاع رسانی انفجاری. تو به جای اینکه یه ذره خرج می‌کردی و یه ذره فعالیت می‌کردی، جمعش بکن در ماه، مثلا یه هفتهشو بذار یه کمپین بزرگ برو. به جای اینکه 30 روز کار بی سر و صدا انجام بدی، 7 روز کار با سر و صدا انجام بدی. یا نوشتن ایبوک، درست کردن ایبوک یا سخنرانی کردن هزینه‌ای نداره ولی تأثیراتش اصلا گفتنی نیست. من دیگه توضیحاتی نمیدم که وقتی این کار انجام میدی چه اتفاقی میفته. من میام فقط به شما دستورالعمل میدم، گوشت لخمو در اختیارتون قرار میدم و داستان سازی نمی‌کنم که بگم آره در کدوم شرکت من اینو انجام دادم چه اتفاقی افتاد. دقیقاً استراتژی که الان من خدمتتون عرض کردم خود من دارم استفاده می‌کنم. در ویدان ما آروم آروم میریم جلو، یه دفعه میگیم فلان دوره اومده بیاید بخرید، دفعه چند صد نفر میان خرید میکنن. دوباره بی سر و صدا میشیم، یه دفعه یه هفته کمپین میزنیم و دو مرتبه خرید میکنن. مردم به صورت عادی خرید اندکی میکنن به صورت روزانه، ولی در کمپین ها اصلا ما نمیرسیم تلفن ها رو جواب بدیم. شاید نصف از تلفن ها بمونه، یعنی ضعف البته سیستم ماست که باید این درست بشه. یعنی اینقدر درخواست میاد برای خرید دوره ها، تمام نیروهای ما، حتی ما نیروهایی داریم که در خونهشون دارن کار میکنن، نمیرسن به تلفن ها جواب بدن. پس این چی نشون میده؟ نشون میده که اطلاع رسانی انفجاری بسیار مناسبه. یا از اون سمت استراتژی دیگه ما که بحث انتشاراتمون هست، ما کتاب چاپ میکنیم، فکر میکنیم که چاپ کتاب سودآوری داره. ما کتاب چاپ میکنیم که اونجا اطلاع رسانی بکنیم، ویدان معرفی بکنیم، شرکت داروسازیمون رو معرفی بکنیم، مجله‌مون رو معرفی بکنیم. بنابراین همون چیزهایی که ما داریم انجام میدیم، چه در شرکت‌های خودمون چه در شرکت‌های دیگران، بی کم و کاست من خدمت شما دارم ارائه میکنم و این توضیح ها دادم که بدونید که سادگی این استراتژی ها ارزشش نمیکاهه. من اومدم گفتم مخاطب من حتما افراد فهیم هستن که کیلویی نمیسنجن. به خاطر همین من اومدم نکته‌وار بهترین استراتژی ها رو در اختیار شما قرار دادم. فقط خواهشم از شما این هست که اجراش کنید.
اینها سخت نیست دوستان. از کوچیک شروع بکنید و اجراش بکنید. اگه کتاب نمیتونید بنویسید اشکال نداره، یه کتاب الکترونیکی 10 صفحه‌ای بنویسید. اینو یه هفته‌ای میتونید آمادهش بکنید. نه هزینه داره، نه وقتی از شما میگیره. یه هفته وقت بذارید یه کتاب 10 صفحه‌ای بنویسید. چاپش هم نمیخواد بکنید. بعد دفعه بعدی بکنینش 20 صفحه. بعد دفعه بعدی بکنینش یه کتاب چاپی. بعد صوتیش بکنید. پس بنابراین از این استراتژی‌ها استفاده بکنید، حتی اگر شده از کوچیک شروع بکنید. ممنونم که همراه من هستید. بهترین سرمایه گذاری دوستان عزیز من سرمایه گذاری رو خودتون هست. هر چقدر بیشتر رو خودتون سرمایه گذاری بکنید موفق تر خواهید شد. اگه خاطرتون باشه تا الان چندین استراتژی صحبت کردیم برای شروع یک کسب و کار پورساز، برای ادامش و برای رشد و توسعه اونها. امروز هم میخوام یکی دیگه از استراتژی های خاصی که در این زمینه کاربرد بسیار زیادی داره رو خدمتتون ارائه بکنم و اون استفاده از نامه های غیر معمول هست دوستان. چیزی که در کشور ما خیلی کم اتفاق میفته، ولی در سراسر دنیا من دیدم بسیار اتفاق میفته و یک استراتژی معمول هست. من در کشورهای مختلف مثل آلمان من اینو زیاد دیدم، در سوئیس دیدم، بسیار معمول این کار. ولی در کشور ایران با توجه به اینکه ما ریسک پذیری کمتری داریم و دنبال کارهای نو کمتر میریم، این اتفاق نیفتاده. شاید من ندیدم تا الان. استفاده از نامه های غیر معمول هست. یعنی چی؟ بعضی از نامه هایی که ما میفرستیم 4 تا کاغذ یا یک کاتالوگ داخلش هست ارسال میکنیم، میگیم محصولات جدیدمونه، هر سال ارسال میکنیم برای مشتریای قبلیمون. بعضیه که همینم ارسال نمیکنن که اشتباهه، همینم خوبه، بد نیست. ولی اگر میخواین دیده بشید و در یادها بمونید، این هست که شما یک هدیه خاص بفرستید یا یک کاتالوگ خاص بفرستید یا یک نامه خاص بفرستید. این جدا از خبرنامه هست دوستان. استفاده از بسته های پستی غیر معمول یا پیک بکنید یا هدایای تبلیغاتی خاص بفرستید. این موضوعی هست که امروز در این درس با همدیگه صحبت میکنیم در رابطش. بسیار بسیار تاثیرگذاره و میتونه کسب و کار شما رو متحول کنه. یک نگاه دیگه‌ای به شما میشه و مشتریاتون همیشه یادشون میمونه شما رو، اگر چنانچه شما درست انتخاب بکنید آن چیزی که میذارید داخل بسته پستیتون. معمولا بسته پستی اگر حجم تر از معمول باشه بسیار تاثیرگذارتره. یا مثلا ارسال بسته پستیتون اگر به صورت خاص‌تر اتفاق بیفته باز اثرش بیشتره. یعنی چی به صورت خاص‌تر؟ مثلا کادو پیش بشه. خب معمولا کسی بسته پستیه که کادو نمیکنه ارسال بکنه، که یه نامه است میذارن در یک پاکت معمولی، معمولا پاکت‌های چاپ شده شرکت، و ارسال میکنه. کسی که کادوش نمیکنه. ولی وقتی کادو بشه اون منشی میبره پیش مدیر و این خودش تأثیر گذاره. و بازم از این مثال ها، خیلی از این دست مثال ها بسیار زیاده که سبب میشه پاسخ یا ریت یا نرخ پاسخ رو افزایش بده. پس این خیلی مهمه که جنس بسته شما چیه، حجمش چقدره، پست سنتی ارسال میکنید یا پست پیشتاز ارسال میکنید، به چه صورت هست. وقتی که شما بسته پستیتون رو یه مقدار با فان قاطی میکنید، یعنی چه با فان قاطی میکنید؟ یعنی یه کمی طعم غیر جدی بودن به بسته‌تون اضافه میکنید، بیشتر نتیجه میگیرید. پس اینم خیلی مهمه. مثلا نوشتن آدرس با دست یا یک پیام خود شما به عنوان مدیر عامل روی بسته پستی بنویسید کنار اون آدرسی که همه به صورت معمول چاپ میکنن. این خیلی مهمه. یکی از روش‌های پولساز دوستان در دنیای جدید کسب و کار مدل درآمدی فریمیوم هست. نمیدونم شنیدید تا الان یا نه. میتونید الان سرچش هم بکنید در اینترنت. فریمیوم یعنی در ابتدای چیزی رو فری دادن، یعنی رایگان دادن، و بعداً برای استفاده بیشتر از اون طلب پول کردن. به این مدل درآمدی چی میگن؟ فریمیوم میگن. از این مدل هم میتونید در
استفاده بکنید در نامه‌های غیر معمولتون، در بسته‌های غیر معمولتون، مثلا جزئی از محصولتون ارسال بکنید به صورت رایگان، خیلی خوب جواب میده. مثلا شما بیاید اگه سخنران هستید، اگر درس میدید، بیاین درس اول دومتون روی بسته پستیتون روی CD بچسبونید روی نامه و ارسال بکنید و این هدیه برای شما. این هم نامه رو ماندگارتر میکنه چون غیر معموله دیگه، یه CD بچسبونن روی یک نامه، هم این که سبب میشه یه قسمتی از محصول شما رو استفاده بکنه و درگیرش بشه و اگر به سلیقش بخوره و ببینه محتوای خوبی دارید استفاده بعدی بکنه. پس بنابراین میتونید از این طریق در ذهن مخاطب بمونید و نرخ پاسخ رو بالا ببرید. مثلا یه کارهای خاصی که بعضی از افراد میکنن خیلی جذابه، اینه که مثلا یک نامه مینویسن در رابطه با چیه؟ در رابطه با ماساژ هست، مثلا خدمات ماساژ درمانی دارن، یک مجموعه بزرگ ورزشی هستن، میخوان توجه مدیرا رو جلب بکنن. همینجوری به صورت معمولی که مدیران توجهشون جلب نمیشه به خدمات ماساژ، ولی وقتی مثلا همراه بکنید اون نامه معرفی مرکز ماساژتون که به صورت VIP هست، روش چند تا بسته، چند تا دونه چای بابونه چسبیده باشه، چای گیاهی بابونه خیلی لاکچری، یه دونه یا دو تا دونه تیبگش چسبیده باشه روی نامه. این براش جالبه، میگه چیه مثلا اینا کیان که این کار کردن؟ شما متفاوت میشید از بقیه، چون مثلا کار شما سبب آرامش بخشی میشه و چای بابونه زدی یعنی که کار من سبب آرامش بخشی شما میشه و شما لاکچری هستید و شما رو جدا میکنه از رقابت ها. یا مثلا کارتون سفر هست، مثلا سفرهای لاکچری داریم به آفریقا، به پرتغال، به کشورهای مختلف که یه مقدار گرونتر از معمول هست، میتونی همراه نامه یه قطب نما ارسال کنی. معمولا الان قطب نما دیگه خیلی راحت گیر نمیاد و وقتی برای شما ارسال میکنن یه حس نوستالژیک خاصی داره. چرا؟ چون تو خیابون که نریخته، که قدیمی شده دیگه، الان رو موبایل ها قطب نما هست. وقتی شما قطب نما میفرستید یه مقداری از رقباتون جدا میشی. پس نامه یا کاتالوگ سفرتون رو همراه میکنید با یک قطب نما. یا مثلا بعضیا میان نامه فروششون رو با یه چسب زخم همراه میکنن. خب مثلا میخوان بگن که این خیلی خطرناک است، یک پیشنهاد برنده است، ممکنه دست شما رو ببره، یعنی میخوان بگن که یک تخفیف خاص است، یک کار خاص میخوان بکنن. چسب زخم میزنیم که اگه دست شما از این پیشنهاد برید یا سوخت، شما بتونید از این پیشنهاد داغ ما دستتون سوخت، بتونید از این چسب زخم استفاده بکنید. بعضی از مواقع مثلا یه اسباب بازی میان میذارن، یک یویوی کوچیک میذارن، نمیدونم یه ماشینای کوچیکی هست مینیاتوریا، مثلا یه ماشین قرمز BMW میذارن، میگن که شما خیلی راحت میتونید این ماشین رو بخرید در صورتی که بیاین از این آموزش های ما استفاده کنید، یا اگه بیاین در کارگزاری ما سرمایه گذاری بکنید میتونید یه دونه ماشین BMW بخرید. بعضی موقع ها آب نبات میذارن، میگن که حسابداری یا مالیات میتونه شیرین هم باشه، مثلا کار شما خدمات مشاوره مالیات هست، میگن که میتونه مالیات شیرین باشه اگه یه مشاور کارکشته کنار شما باشه و ما اون مشاور کارکشته ای هستیم که مالیات رو برای شما شیرین میکنه و خیلی موضوعات دیگه. بچه‌ها باید فکر بکنید، فکر کردن تأثیر زیادی میذاره رو کاهش هزینه‌های تبلیغاتی شما. هر چقدر که شما بیشتر فکر بکنید ایده های خلاقانه تری به ذهن شما میرسه. پس خواهش میکنم اگه میخواین کاتالوگ بفرستید، نامه فروش بفرستید، پستش بکنید، یه چند تا نکته فکرشو بکنید. تفاوت چشمگیری تو هزینه نمیذاره، ولی تفاوت چشمگیری در افزایش نرخ پاسخ به اون نامه شما میذاره. سعی بکنید که نامتون رو با یک سمپل مثلا همراه بکنید، مثلا یه DVD بذارید که نظرات مشتریای شما توش هست که قبلا از شما خرید کردن، الان چه نظری دارن. یا یه DVD آموزشی از نحوه استفاده کردن از محصولتون باشه. یا مثلا مثال میزنم، شما وارد کننده تجهیزات دندان پزشکی هست، این بدن تو اینا یه تجهیزاتی میخواد،
شما وارد کننده اونی. میتونی کنار کاتالوگ و نامه فروشت یک بسته آموزشی، یک دیویدی آموزشی، هزینه‌ای برای شما نداره ولی برای اون دکتر دندون پزشک خیلی ارزشمنده. وقتی شما داری نکات جدید استفاده از ایمپلنت رو برای دندان پزشکا توصیه میکنی، اونجا توصیف میکنی، بسیار تاثیر داره. مثلا یه CD از سمینارهای شما، اگر سفر داری کار میکنی یه CD باشه از اون نقاط دیدنی که آفریقا داره، بگردید، اینقدر فیلم های زیبا هست، میتونید اینا بذارید کنار کاتالوگتون و ارسال بکنید در به منازل مشتریتون، چون محصول شما گران قیمته. این نرخ پاسخ و بالا میبره، شما جدا میکنه از رقباتون. مثلا همون پیشنهاد، مثال چی رو زدم براتون؟ مثال مرکز ورزشی. مثلا مرکز ورزشی شما یه استخر لاکچری داره، همراه با نامه فروشتون که نامه عضویت هست که بیاید عضو ما بشید، یه حوله مثلا ارسال بکنید، یه جفت دمپایی پلاستیکی ارسال بکنید. اینها میره تو ذهن طرف و خیلی کمک میکنه. در دنیا خیلی دارن از این استفاده میکنن ولی ما متاسفانه استفاده نمی کنیم. خیلی تاثیر داره. خود من تو نامه های فروشم حتما یه کتاب همراه میکنم، مثلا کتابی که خودم نوشتم، یا کتابی که ترجمهش کردم، یا کتابی که به درد مشتری میخوره، حتی خود من ترجمه نکردم، خودم ننوشتم ولی از انتشارات خودمونه، ارسال میکنم. تأثیر اون نامه فروش چند برابر میکنه. به جای اینکه یه 4 تا کاغذ بفرستم که من چی هستم، چه کارهایی میکنم، کنارش یه دونه کتابم میفرستم، تأثیر گذاری اون نامه فروش من چندین برابر میشه دوستان. پس شما باید استفاده بکنید. ببین کار شما چه نقطه براقی داره، چه چیزی توش درخشان تره. آرامشه، خب یه چای بذار، چای بابونه بذار کنارش. سفره، بیا قطب نما بذار. نمیدونم یه پیشنهاد داغ میخوای بدی، بیا قطب نما بذار کنارش. نمیدونم حتی بیا روغن سوختگی بذار. بگی مواظب باشین این پیشنهاد اینقدر داغه، اگر سوخت دستتون از این پماد سوختگی استفاده بکنید. اینها تاثیرگذاری نامه رو بالا میبره، هیچ کس هم تا الان انجام نداده. و یا مثلا همین یه یویوی پلاستیکی، قیمتش چقدره مگه؟ 2000 تومن قیمتش. وقتی همراه یک نامه میشه تأثیر گذاره. مثلا میگه که کار مثل یک یویوی پلاستیکی میمونه، اگه بخوره زمین هم 2 مرتبه بلند میشه، از شکستهاش نه هراس. شما میتونید با کمک بانک ما پشتیبان شما هستیم، در بدترین شرایط زمانی میتونید بیایید و موفقیت کسب کنید و از شکست موفقیت بسازید. مثال های این چنینی زیاده، فقط شما باید خلاقیت داشته باشید. کار رو مثل دیگران انجام ندید، کپی کاری نکنید، نبینید بقیه چی کار میکنن شما همون کار بکنید. شما باید یه قدم فراتر از دیگران زحمت بکشید و زحمت شما فقط توی مغز شماست. فقط اینجا رو باید به کار بندازید، کار خاصی نمیخواد بکنید و میبینید که نتیجه بخشتره. به جای اینکه 10,000 تا نامه معمولی بفرستید، 1000 نفر رو انتخاب بکنید که قابل صلاحیت تر، یعنی صلاحیتشون بیشتر شما میتونید دردشون رو دوا بکنید. برای اون 1000 تا بسته درست حسابی بفرستید. به جای چی؟ به جای اینکه 10,000 تا نقطه کور رو بزنید، 1000 تا نقطه شفافتر رو که نزدیکترید بهشون بزنید، اونم با یک بسته خاص، به جای یک نامه معمولی، به جای یک کاتالوگ معمولی. پس استفاده بکنید. الان هم هزینه ها اومده پایین. شما یه دیویدی بخواید اضافه بکنید به نامتون، هزینه ای نداره. 1000 تا دیویدی اضافه کردن یا 1000 تا یویو اضافه کردن، چسب زخم اضافه کردن، قطب نما. البته اینا همه مثال دوستان، نرید باز اینا رو کپی کنید، خودتون فکر بکنید ببینید که به کسب و کار شما چی میخوره. من همیشه توی دوره‌های تسلط بر فروش یه مثال زدم از یه آقایی که در دنیا معروف شده، تعمیرگاه داشته، اومده یه کتاب نوشته در رابطه با اینکه چه ماشین هایی کمتر خرج دارن و همین معروفش کرده. اینو هدیه میده به افرادی که میرن پیشش. مثلا شما بتونی یه کتابی در رابطه با کارت بنویسی که در درس‌های قبلی هم من در رابطه‌اش صحبت کردم. همراه نامه فروش چی بهتر از این؟ چه کارت ویزیتی بهتر از این که شما یه کتابی که خودت نوشتی و ارسال بکنی؟ حتی کارت اگه چیز خاصی باشه، خیلی خیلی پیچیده باشه، حتی تو اگه آرایشگر باشی، اگه میخوای ارسال بکنی یه چیزی ارسال بکن که به درد مخاطبت بخوره و
به استفادهش بکنه. مثلا پیشنهاد دادیم به یکی از شرکت‌های وارد کننده لوازم آرایشی بهداشتی، گفتیم که بیا این کتاب‌ها رو هدیه بده به به افرادی که میخوان توصیه بکنن محصولات تو رو. بسیار جواب داد براش. بنابراین شما باید فکر بکنی ببینید چه چیزی همراه یک نامه بفرستی تأثیر کلام تو رو بالاتر میبره. از همون استفاده بکن و بسیار میتونه تأثیر گذار باشه. و موضوع قبلی که خدمتون اول گفتم اینه که طریقه ارسالت هم متفاوت باشه از دیگران. طریقه بسته‌بندیت هم باید متفاوت باشه از دیگران. حتی میتونی یه چیزی بنویسی روی نامت. اینها تأثیر داره دوستان، تأثیر شگفت انگیزی داره. در ایمیل ها هم همینطوره. خب پس بخش نامه رو ما تموم کردیم، بریم سراغ ایمیل ها. ایمیل هاتون هم باید خاص باشه. ایمیل هاتون هم نباید کپی دیگران باشه. در ایمیل هم یه چیزی همیشه همراه بکنید. مثلا بگید اگر اینجا رو کلیک بکنی یک کتاب رایگان دریافت میکنی. اگر اینجا رو کلیک بکنی یک فایل صوتی رایگان دریافت میکنی. اگر اینجا رو کلیک بکنی در قرعه کشی این هفته ما شرکت داده میشی که ممکنه محصول ما به طور رایگان به دستت برسه یا استفاده بکنی. پس بنابراین ایمیل هاتون هم متفاوت سعی بکنید از دیگران باشه. عناوین ایمیل هاتون هم خیلی مهمه. اون سابجکت یا موضوع ایمیلتون هم متفاوته، حتما متفاوت. فقط فکر احتیاج داره. اون سابجکت رو عوض بکنید و یک سابجکتی بذارید که به درد مخاطبتون میخوره و همیشه ایمیل های اطلاع رسانیتون رو همراه بکنید با یک محتوایی به درد بخور. فقط تبلیغاتی نباشه. سعی بکنید یه مقاله جدید بدید، بگی تحلیل این مقاله رو بخون، تحلیل منم از این مقاله بخون. من وارد کننده تجهیزات پزشکی ام، الان اخبار جدید اومده که این محصولات اومده، حالا تحلیل من وارد کننده این محصولم در رابطه با این نوآوری در دنیای پزشکی بخون. 4 دقیقه هم بیشتر وقت نمیگیره. یا همون تحلیل رو بیاین به صورت صوتی بگید و اونجا بذارید. این هم شما رو میشناسن، پرسونال برندتون رشد میکنه، هم میگن که پس من دارم از یه آدم کارشناسی محصولات دندون پزشکیمو یا تجهیزات پزشکیمو میخرم و این میدونه چی وارد بکنه. یه کسی نیست که فقط برای پول کار کنه، این بلد کارشو. پس بنابراین شما باید یک هنر ظریفی داشته باشید برای شبیه نبودن به دیگران. این خیلی هنر بزرگیه دوستان که شما تمایز داشته باشید. تنها راه موفقیت در بازار پر رقابت امروز اینه که شما متمایز باشید از دیگران. متمایز بودن فقط محصول که نیست، که تک تک رفتارهای ما، تک تک روش های ما، روش تبلیغاتیمون، روش ارتباط با مشتریانمون، روش ارسالمون، تک تک اینها میتونه تمایز ایجاد بکنه. ممکنه ما محصولی ارائه میکنیم که نمیشه متفاوت از دیگران باشه، ولی ما میتونیم به صورت متفاوت ارسالش کنیم، که میتونیم به طور متمایز از دیگران رفتار کنیم با مشتریان، که هزاران راه داره. پس بنابراین شما تمایز و فقط تمایز در محصول نبینید، تمایز در خدمات نبینید. هر کدوم از راه های کسب و کاریمون، راه های ارتباطیمون، یه نامه رو شما متمایز بفرست دیده میشه، یه ایمیل رو شما سابجکت یا موضوعش رو متمایز از دیگران بنویس دیده میشه. 400% ما خودمون اجراش کردیم. یه دفعه یک نامه، یک ایمیل با یک موضوع اومدیم، موضوع روش کار کردیم، خلاقیت به خرج دادیم، تغییرش دادیم، 400% تاثیرگذاریش بالا رفته. خیلی رقم درشتیه دوستان. شما همون ایمیل هیچ چیزو تغییر ندادیم، فقط موضوعش رو تغییر دادیم، 400% رشد داده توجه به اون ایمیلو. پس شما دوستان عزیزم توجه داشته باشید که خلاقیت کلید تمایز هست. شما باید ببینید که چه چیزی رو باید متفاوت از دیگران ارائه بکنید و سبب میشه که دیده بشید. دیده شدن سبب میشه که نرخ پاسخ شما بالاتر بره. یک زحمت میکشید ولی پاسخ بهتری میگیرید. این موضوعی بود که بسیار مهمه. گفتم در دنیا داره ازش استفاده میشه ولی در کشور ما متاسفانه کمتر استفاده میشه. البته متاسفانه برای شما خوشبختانه میشه. چرا؟ چون وقتی شما این کار رو انجام میدید به یک آدم خاص و متمایز و نوآور شناخته میشید و
رشدتون از رقباتون بالاتر میزنه. پس بنابراین بعضی از چیزهایی که میبینیم هنوز در کشور ما بکر هست، وقتی ما به کارش میگیم استراتژی ها رو، نتایج بهتری خواهیم گرفت. و من از شما میخوام که از کم شروع بکنید. از نامه‌ای که میفرستید امسال یه کمی بهتر بفرستید. اگر میخواین هدیه‌ای ارسال کنید، هدیه خلاقانه تری ارسال بکنید، اون موقع است که میبینید نتایج بسیار خوبی خواهید گرفت. خب دوستان من، بهترین سرمایه گذاری روی خودتون هست، همون کاری که شما دارید الان انجام میدید و بدونید که هر چقدر بیشتر رو خودتون سرمایه گذاری بکنید موفق تر خواهید بود. به خدای بزرگ و مهربون میسپارمتون. خدا نگهدار. ویدان مهارت آموزی آنلاین